بینندگان عزیز سلام، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که امروز با هم هستیم اوقات بهتری داشته باشیم. امروز دوشنبه، آخرین روز ماه ژوئن سال 2014، یعنی سیوم ژوئن 2014 میلادی و برابر هست با نهمین روز تیر ماه 1393. خب خوشحالم که قبل از برنامه یه اتفاقی افتاد که دارم میخندم و خوشحال به منزل و محل کار شما و یا میدونید محل کار تو آمریکا یه چارگوشای خیلی کوچولو هست، مثل زندان واقعا، خودشون بهش میگن کیوبیکال. کیوبیکال یعنی مکعب دیگه، نه کیوب مثل متر مکعب که میگفتیم اینجا. در هر صورت کاری به لغتش نداریم. بعضی ها هم میبینی دفترهایی دارن دوم و دراز ولی کاری نمی کنن. در هر صورت هر جا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. و چرا من خندان آمدم؟ امیدوارم شما هم خندان باشید و همیشه خوشحال. ما این پیرنا رو یکی دو بار که میپوشیم میبریم میدیم خوششویی. خوششویی دو سه تا حسن داره. اولا پیرنات کهنه نمیشه. نمیدونم این واقعا کلمه درای کلین رو کی درست کرده و این چیه. واقعا یه زمانی تو ایران ممکن بود من برم دنبال کار درای کلین. یک آقای کشتیگیری بود، دوست آقای فرخیان، و این به من و به برادرم، یعنی گفت برادرم هم گفت که این فکر بدی نیست. خلاصه نمیدونم چی شد که نرفتیم. حالا از این بابت هم خوشحالم، ولی بگذاریم. ما این پیرنا رو میدیم خوشویی، خیلی ارزون، 99 سنت میگیره. پیرنتو میشوره، ازتم میپرسه که آهار یادتونه میگفتن آهار بزنیم یا نزنیم، کم بزنیم، فلان اینا. بعضی وقتا که اگه بگی زیاد بزن همچین میزنی که میشه مثل پیرنت میشه مثل چاقو. بعدم اتوش میکنه، وقتی بهت میده اصلا فکر میکنی نوه. ما وقتی کارامون انجام میدیم، آماده میشیم که برنامه اجرا کنیم، جنگی میپریم. بارها گفتم افتخار من اینه که من هوم استودیو آفیس یه جاست، خرجم کمه، به هیچ کس بدهکار نیستم، زیر بار هیچ کس نمیرم، همم از من بدشون میاد، خدا روشون. میپرم توی خزینه، دوش میگیرم و میام. وقتی میام خب گرممه دیگه، لباسامو ور میدارم میارم میذارم اینجا با به اصطلاح شلوار و زیر پیرنی که هستیم، ولی پیرن و کراوات میارم میذارم اینجا بعدن میپوشم. امروز این پیرنو که پوشیدم دیدم این پیرن منه، این چرا قد کوچولوئه، دستاش به من نمیرسه، یقش کوچیک شده. گفتم یا این که من از هفته پیش که اینو دادم خوششویی تا حالا اینقدر بزرگ شدم، گردن کلوف شدم، یا این موادی که زدن به این. دیده بودید اون وقتا یک لباسای بود، بلوز، پلوور، جاکت، هر چی، چیزای بافتنی رو شما اگه مینداختی توی لباسشویی و اون درجه‌ای که میذاشتی آب گرم بود یا وارد نبودی، وقتی میآوردیش بیرون مثلا پیرن شما شده بود اندازه بچه‌تون یا اندازه داداش کوچیک‌ترتون. در هر صورت گفتیم خب خدا رو شکر از این دنیا هم نصیب ما گردن کلفتی شده، ولی حساب بانکیمون کلفت و قوی نمیشه. همین اول برنامه تشکر کنم از دوستانی که طرفدار پادشاهی هستن و اونها لطف کردن، حمایت کردن، و گله کنم از اونهایی که هر روز با من موافق. و یه دوستی داریم، خب همشهریمون هم هست، لطف میکنه هر روز یه عکسی میفرسته، عکسای گل و زیبا و اینها. من هم در جوابش عکس میفرستم یا مینویسم متشکرم و اینها. ولی واقعیت ما باید از تعارف بگذریم و برسیم به حقیقت. وقتی که من میام هفته پیش میگم آقا خانم 16 خانم لاجبردی از جی ال ویز نامه نوشته که تا آخر این ماه باید سیستم ها عوض، همه یکسان بشه تا ما بتونیم سیستم تصویر و صدای بهتر و یکسانی داشته باشیم. وقتی نگاه کردیم دیدیم این حدود $3,000، اگه یه جور دیگه شه بخوای $2,250 خرجش میشه. خب ما که نداریم که. حالا آقای بهمن بیگ نشسته تو آتلانتا، خودش از 1000 کمک میگیره، نمیدونم تیشرت مجانی از این میگیره، مسافرت مجانی از مجاهدین میگیره، ولی هر روز به همه تهمت میزنه که امدادهای غیبی. حالا ما بذاریم اونجوری باشه.
چون نداریم و با اونایی که فکر میکنن ما امداد غیبی میگیریم کاری نداریم، میایم سراغ اونا که میفهمن دوستمون هستن، این برنامه ها رو دوست دارن، خوششون میاد که یه نفر پیدا شده مثل خودشون دیوانه، هر چی تو مغزشه میگه، هر چی تو دلشه میگه. من نمیدونم اینا چرا برای روز یه دلار، دو دلار، پنج دلار، ده دلار اینجوری خسیس بازی در میارن. و برگردم باز به نو ممنونم عزیز من، ولی عزیز دلم، شما میفرستی سه شنبت مبارک، دو شنبت خوشحال. آقا من چجوری خوشحال باشم؟ مثل یک نفر روی تخت بیمارستان خوابیده باشه، بهش گفته باشن باید مثلا پنج نمیدونم سه گالون خون دوستات بیان بهت بدن تا تو دوباره زندگی پیدا کنی، شما همتون بیاین با دست گلای بزرگ، این گلا هم که میاد اونجا تازه حال منو بد میکنه. میدونید گل تو بیمارستان چیز بدی ها، من اصلا امیدم اینه که این بیمارستان ها قانون بذارن که گل چیز بدیه. دلیلش هم بهتون میگم، گل، سبزیجات، اینها وقتی یه جای بسته باشه گاز کربونیک درست میکنه، اون بوی گل خودش بعضیا حساسیت بهش دارن و من نمیدونم چرا واقعا این بیمارستانا اینو ممنوع نمیکنن که همشون هم برای که فهمیدم برای که یه گل فروشی پایین دارن، طرف که میاد اونجا یادش رفته گل بخره 15 دلار، میره اونجا 50 دلار میده یک گل مونده 4 روز مونده با یک گلدون میاره میذاره اونجا، مریضم اینی که میبینه حالش به هم میخوره. من هر وقت اولا دوستان امیدوارم بیمارستان نرن، هر وقت دوستان میرن بیمارستان اولا سعی میکنم مزاحمشون نشم، هی چپ و راست زرت و زرت نرم ملاقاتشون، چون میذاریم اینجوری دکتره کارش انجام بده، پرستاره کارش انجام بده، خود مریض استراحت کنه، خانواده درجه یکش باهاش باشن. دوما براشون وقتی که از بیمارستان آمدن بیرون می نویسم که من مبلغ 20 دلار، 30 دلار، 50 دلار فرستادم برای این بیمارستان. بیمارستانی رم که من دوست دارم بیمارستان بچه ها هست، چون باور دارم بچه ها بیشتر از همه احتیاج دارن. من و شما حالا دیگه چه زنده بمونیم چه مردیم، یه عمری از اون گذشته، بذاریم ما پول بدیم به بچه ها که آینده ما هستن و الی آخر. باز هم از اون دوستانی که طرفدار پادشاهی بودن، طرفدار آقای رضا پهلوی بودن ولی پول فرستادن تشکر میکنم. اجازه بدید من بهتون بگم تا حالا چند از روزی که ما گریه و این صحرای کربلای جی ال ویز آوردیم و ماجرای ویدیو کارت و اینها، بعدم درباره جی ال ویز براتون توضیح بدم که چرا به نظر من اینها این کار انجام میده. 250 دلار یک نفر، 8 دلار، یعنی این 250 نفر از چند نفر از دوستاشون جمع کرده، 8 دلار یه نفر، 50 دلار یه نفر از کانادا، 125 دلار هم دو تا دوست فرستادن که شاید نخوان ما بگیم کی هستن از کجا، ولی ازشون تشکر میکنم، ممنونم، متشکرم. حالا ماجرای جی ال ویز رو براتون بگم. شما برید تو صفحه رادیو تلویزیونای مردم تیوی، برید تو صفحه رادیو تلویزیونای هر جای دیگه ای که بلدید بزنید، میبینید وایس آف امریکا صدا خوب، تصویر خوب، 70 میلیون دلار پول پشتشه، بی بی سی صدا خوب، تصویر خوب، من و تو صدا خوب، تصویر خوب، میای میرسی به این تلویزیونای بدبخت و بیچاره مثل من و شما. ما یکی توش از بس که هر روز میخونیم و هر روز میریم از این و اون، از بهروز، سعید، علی، حسن، حسین، بابک، کوروش کمک میگیریم، خب باز هم یه صدا و تصویر خوبی داریم. حالا میایم سر این از من بدبخترها، میزنید یه وقت صفحه کامپیوترش همینجوری روشنه، نوشته ایسوس، نمیدونم هیسوس، معلوم از این کامپیوترهای 400 دلاری خریده که مانیتور هم باهاش میاد، یعنی کامپیوتر حقیقتا خریده 300 دلار. خب جی ال ویز میشینه نگاه میکنه، میبینه آقا اینا دارن استریمینگ میدن، تکنیشنه اونجاست، کارمنده اونجاست، دارن کار میکنن، هر روز باید جواب بدن آقا چرا صدای این قطع میشه، آقا چرا تصویر این ما نمیبینیم، آقا چرا بلریه، تصویرش تاره، تیره است، فلان. اینها گفتن بابا خسته شدیم، این ترجمه منه ها، تفسیر منه، خسته شدیم. ما میایم به اینا میگیم هر کسی میخواد با ما کار کنه شرایط ما اینه، باید مثلا 80 کیلو نمیدونم 800 KBS این بیت و بایت و پر سکند و اینا هم همه ما قاطی کردیم با این لهجه های متفاوتمون با این انگلیسی هایی که میدونیم. در هر صورت یکیش میگه آقا با سرعت 800 تا بفرست، یکیش میگه با سرعت 300 تا بفرست. اینا میخوان یک هماهنگی ایجاد کنن،
ضمن این که من بهتون قول میدم بعد از این پولایی هم که من و تلویزیون های دیگه میدیم باز اون هماهنگی ایجاد نمیشه. دلیلش اینه، من اگه میخواین الان قسمت دوم برنامه میرم این پرده ها رو باز میکنم، شما ببینید نور اینجا یه دفعه عوض میشه. یعنی شما نمیتونی به تمام تلویزیون ها دیگه، شما از تلویزیون های آمریکایی آقای جی ال ویز، از فرستنده های ساتلایت و اینها قوی تر نیستی، نفوذ نداری که بیای به این تلویزیون بگی باید نورت مثلا اینقدر لکس، چی میگفتیم لکس باشه، لوکس ال یو ایکس، لوکس نور شم، یه لوکس یعنی یه نور شم، نمیدونم صدات رو مثلا 50 فلان باشه دی بیش، اینقدر نمیشه. شما کانال های تلویزیونی آمریکایی رو بزن، میزنی یه کانال پابلیک میبینی او صداشو باید بیاری رو 70 تا بشنوی، میزنی کانالی که پول میفرست میسازه و فوتبال نشون میده و اسپورت و خانمای لختی و تبلیغ و اینها، صداش رو 22 اصلا خونه شما رو میلرزون. ولی خب اونا تصمیم گرفتن، ما هم در مقامی نیستیم که باهاشون مشورت کنیم. ما تنها کاری که کردیم گفتیم بابا جون ما سیستممون اینه، شما بیان نگاه کنید ما چند سال الان ویدیو کارتمون ویدیو کارت معمولی نیست که تو مادربورد باشه، ویدیو کارتمون از مادربورد بیرونه و اینقدر اینجوری خود ویدیو کارت تنها 400-500 دلار یا اون موقع 700 دلار ما پول دادیم براش. در هر صورت حالا امیدوارم که این برنامه ادامه پیدا کنه. امروز یکی از من میپرسید که آقا اگر اینی که میخوان نشه اون وقت جی ال ویز باکس ها قطع میشه ولی کانال های رو چیزشون هست روی وبسایتشون. گفتم والا اینجا میگن to be honest with you، یعنی اگه من بخوام با شما صادق باشم و صادقانه صحبت کنم خود من هنوز نمیدونم. و دیدید که اون ایمیلی رو که اونا برای من فرستادن من برای شما فرستادم، روی فیسبوک هم گذاشتم اون موقعی که ازتون درخواست کردم حمایت کنید. و امروز آخرین روز ماه جون هست، اینا هم گفتن از فردا سه‌شنبه اول ماه جولای به اصطلاح سیستم باید عوض بشه. حالا خواهیم دید اگه ما بتونیم پول تهیه کنیم همه چیزاشونو بخریم سیستممون چگونه میشه، صدا و تصویر اونجا چگونه میشه، اگه نتونیم چجوری میشه، اونایی که ندارن قطع میشن از باکس. اونجا توضیح کامل ندادن و این هم یکی دیگه از اشکالات ما ایرانی ها هست متاسفانه. من با تیوی باکس دو هفته پیش با آقای مترجمی صحبت کردم، شروع کردم اینها، آقای مترجمی خیلی سریع صحبت میکنه، بعد فکر میکنه که همه ما اندازه اون بلدیم، اگر اندازه اون بلد نباشیم آدم های نادانی هست. بهش میگم آقا جان این یو استریم برو شما نگاه کن، من میزنم روشن میشه، یه لینک میده، این لینک رو به هر کسی میدم میتونه ببین، شما یه لینک اینجوری به من بده، میگه شما این کارو بکن اون کارو بکن اون کارو بکن اون کارو بکن. پریروزم ناراحت شده سیستم ما رو قطع کرده، میگه شما قرار شد روی 800 بفرسی روی 200 میفرسی. میگم بابا من اینو از شما گرفتم بفرستم برای دوستانی که اینترنت دارن از مکدونالد میدوزن، از صابخونهشون کش میرن، از پسر همسایه‌شون میدوزن و الا اونای معمولی که خب اون وبسایت خودمون و جی ال ویز و اینا اونا 300 خورده هست و اینا اونا رو میگیرن. در اصلت اینجا بهش میگن lack of communication، کمبود ارتباطات، تماس، هم دیگر رو نفهمیدن. این کلمه نفهمیدن بارها گفتم توی زبان عربی، توی زبان انگلیسی خیلی بد نیست ولی وقتی تو فارسی میاریم مشکل ساز میشه. مثلا آقای تیرانداز برای من نوشته بود که شما نمیفهمی این ماجرای چیز اینجوری، چون من برایش نوشتم آقا شما هر وقت اومدی تو برنامه ما از بدی شیعیان گفتی، از بدی ایرانی ها گفتی و از خوبی مسلمانان سنی، میشه شما لطف کنید به من بگید ایسیس داعش ایل، میدونید سه چهار تا اسم برای همین سازمان های تروریستی گذاشت، اینا سنی هستن با شیعه ها میجنگن، سنی هستن با یه سنی دیگه میجنگن، اصلا مذهب و کاری ندارن، دنبال قدرتن چیه؟ بعد ایشون میگه شما نمیفهمی. بعد من براش چی نشتم، نشته آقای سوربی چیز نکن، به دین و ایمان مردم توهین نکن. میگم آقا چه توهینی کردم، من نظرم اینه و امیدم اینه. آقای بیلمار هم همینه میگه، میگه امیدوارم که اینا بزنن همدیگر رو بکشن تا اونی که بیشتر اسلحه داره یا اونی که قوی تره یا اونی که بیشتر پول داره یا اونی که خدا بیشتر باهاشه باقی بمونه،
بعد ما بریم سر یه میز بشینیم با اینا صحبت کنیم، بگیم دردت چیه، چی میخوای، اسلحه بیشتر میخوای، باشه کشورتو بده، نفت و بنزین و گاز و نمیدونم مس و اینا رو بده، ما بهت اسلحه میدیم. بعد میگم آقای تیرانداز، شما که فکر میکنی بیشتر از همه میدونی، شما میشینی یک وزیر پیرمرد مال دوره شاه میاد که خود این آقا من دروغگوییشو ثابت کردم، با آقای قائم مقامی صحبت میکنه، میگه من در زندان بودم، بعد میگه من در زندان نبودم. اینا دیگه الان فراموشی بهشون دست داده. شما میشینی تحلیلای وزیر شاه، ببخشید اینو میگم، مورچه چیه که کله پاچهش چی باشه؟ خود شاه دانش و آگاهی سیاسیش چی بود که وزرایی که داشت چی باشن؟ اگه اینا چیزی میفهمیدن که مملکت به این روز نمیافتاد. بعد حالا دیگه اون چی میدونه که چی بگه که شما چی تفسیر کنید؟ در هر صورت اینم ماجرای من و آقای تیرانداز همشهری عزیزمون. در هر صورت دوستان عزیز، این تلویزیون مردم، هر کسی با هر عقیده‌ای، با هر مقام، چی میگن، مذهبی، دینی، باوری، با هر لهجه‌ای میتونه بیاد برنامه داشته باشه. من یک بار دیگه این رو میگم، در صورتی که بارها اینو گفتم، آقای بهمن بیگ وقتی که ما نوشتیم که این جنبش های کامپیوتری تنبونی به نظر شما به اصطلاح آدم های بیکاری هستن یا آدم های مبارزی هستن، اینا هنوز شعور پیدا نکردن جواب بدن، بگه آقا به نظر من آدم مبارزی هست. ورداشته نوشته برخی از این ترس دوره شاه هنوز تو وجود شونه، برخی از این تلویزیون ها که با حمایت های غیبی اداره می شوند به جنبش های تنبونی کامپیوتری ایراد میگیرن، خودتون بیاین برین این کارو بکن. میگم آقا من بارها به شما گفتم، نمیخوام بگم خفه شو دستور نده، ولی ساکت باش به این و اون دستور نده. شما در رژیم شاهی 57 سال به مردم دستور دادید، ظلم کردید، تجاوز کردید، دو دستی مملکت رو دادید دست این آخوندهای از خودتون احمق‌تر. حالا این آخونده ظلم میکنن، تجاوز میکنن، میکشنتون، زندانتون میکنن، فراریمون هم دادن، بازم شما یاد نگرفتید. من میگم آقا جون، من به شما گفتم داشتن تلویزیون پول لازم نداره، همت میخواد و غیرت. شما نه همت دارید نه غیرت، نه غیرت دارید. خب آقای بهمن بیگ برای من گفته دخترش بیماره، احتیاج به نگهداری داره، احتمالاً از این بابت هم یه حقوقی از دولت میگیره، خودش و خانمش لابد 24 ساعته پرستار این دخترشون هستن که هیچ اشکالی هم نداره، قانونیه. اونای دیگه چی؟ آقای دکتر فلانی، خانم دکتر فلانی که هر شب جمعه چلو کباب این ور اون ور میخورید، میارن آقای نوریزاده رو میارن، اون سردار مدهی رو میارن و توی همین آتلانتا یه جوان میاد به اینا میگه آقا اینی که آوردید این هنوز با جمهوری اسلامیه، از سالن بیرونش میندازن، برید ببینید خجالت داره. آقای بهمن بیگ من برای شما تلویزیون مجانی درست میکنم، فقط غیرت داشته باش بشین نگهش بدار. تلویزیون ساعت یک دلار کمتر، ساعت یک دلار کمتر، یک هفته، یک ماه چند ساعته؟ یک ماه 30 روزه، 30 روز 24 ساعت میشه، در به در 30 میشه 720 ساعت. اگر بخوای یک دلار در ساعت بدی میشه 720 دلار. من از شما 600 دلار میگیرم، تلویزیون 24 ساعته کلیدشو میدم دست شما، نمیخواد تو تلویزیون مردم باشی، نمیخواد اصلا با من هیچ کاری نداری، از همون خونت تو آتلانتا، از تو گاراژ، از تو توالتت، از تو اتاق خوابت، از رو سقف خونت برنامه پخش. غیرت میخواد، پول نیست. اونی که به شما میگفت 70,000 دلار آقای سکویی دیدی چجور نابود شد، اونی که میگه 50,000 دلار حقوق میدم میبینی چجوری مجبور مجسمه بفروشه، اینو بفروشه، اونو بفروشه. ولی اونی که غیرت داره از سال 2003 تا حالا 11 سال با غیرتش، با همتش وایساده، ایستادگی کرده در مقابل هزاران احمق و شما. چرا؟ برای که این کار رو دوست داره، برای که باورمنده. حالا شما ساعت یه دلار نداری، من به شما میدم ماهی 600 دلار. 600 رو تقسیم بر 720 کنید میشه 80 و چند سنت، درست میگم؟
یک ساعت برنامه تلویزیونی، چه زنده چه فیلم بخوای پخش کنی، چه موزیک بخوای پخش کنی، کمتر از یک دلار 80 چند سنت به شما یک کافی هم نمیدن. بازم به شما تخفیف میدم چون شما حقوق از دولت میگیری و کار نمیکنی و مجبوری تو خونه باشی و پای کامپیوتر با تنبون بشینی جنبش کاشته باشی، حالا جنبش کامپیوتری، جنبش زیر لافی، جنبش رو لافی. من به شما تخفیف میدم، 450 دلار رو تقسیم بر 720 بکنین میشه 62 سنت. ساعتی 62 سنت. شمایی که تو اروپا هستی 62 سنت دلار فکر میکنم بشه 45 سنت شما، یورو 50 یورو، ساعتی نیم یورو. غیرت میخواد، همت میخواد. خب حالا یا حرف منو قبول دارید یا هنوز انقدر احمق هستید که موندید تو این که اوه دایی جان ناپلئون اینا جمهوری اسلامی بهشون پول میده. اوکی، جمهوری اسلامی پول داده، یه تلویزیونی درست کرده، ماهی میلیون ها دلار خرجش میکنه، شما قبول داری اینو؟ خب احمق، برو دوستاتو برده بیا اینجا، ساعتی 20 دلار 50 دلار بدید برنامه بذارید. به شما میدم ساعتی 10 دلار، به شما میدم ساعتی 5 دلار. خودتون با کارهایی که میکنید و نمیکنید به خودتون و دیگران ثابت میکنید آدمای دروغگویی هستید. هی حالا جمع بشید اینجا، دکتر فلانی، دکتر نوریزاده، هی برید با دستمال ابریشمی اینو بمالید اونو بمالید که فردا اگه رفت ایران بلند میشی میای خودت رو نمیدونم فامیلت میای اینجا، بلکه اگه مجاهدین رفتن بعدا عکس منم اینجا باشه بگم آقا منم بشم آبدارچی فلان جا. بیچاره ها، بدبخت ها، این کارا رو کردیم، هممون به اینجا رسیدیم، به امروز رسیدیم. عوض کنید سیستمتون رو، عوض کنید. حرف خودتون رو باور دارید؟ اوکی، یه تلویزیونی جمهوری اسلامی پولش داده کانادا، این بدبخت از ویرجینیا بلند شد رفت نمیدونم آریزونا، از آریزونا رفته کالیفرنیا، الان اونجاست. اونایی که کالیفرنیا هستی برید بهش پول بدید. این که میگه من پول نمیخوام، البته دروغ میگه، برید بهش ساعت 50 دلار بدید برنامه بهش بدید. دروغ میگید، دروغ به اینجا ما رسون. در صورت دوستان عزیز ممنونم، امروز براتون صفحه اول روزنامه‌های ایران رو نشون میدم، فیسبوک مردم تیوی رو برید حتما ببینید، میبینید مقالات مختلف، عکس‌ها، اینها رو میاریم. و همین جوری که بهتون گفتم امروز آخرین روز ماه جوان هست و من حقیقتا گلمندم از دوستان بی‌معرفت، چون دشمنا که خب عذرشون موجهه، مخالفینی هم که احمق هستن فکر میکنن دشمنن، اولین کاری که میکنن میگن آقا ما به این کمک کنیم، نمیکنن. حالا یه سری مخالفن فکرشون خوبه، میگه من پول حتی میدم که مخالفم حرف بزنه، چون میارم و وقت میگم ببینید این بی منطقه، این کارو کرد انقلاب شد فلان و بیسار، که من سر تعظیم برای اونا فرود میارم. حالا یه عده هستن دوستان هستن، بازم ممنونم نوح عزیز، هی گل میفرستی، آقا من این گلا رو چه کار کنم، نفسم بند اومده دارم میمیرم، آخر این ماه خون نداشته باشه میمیره، بعد شما گل میفرستی. ببخشید من اینو میگم، برای مریضی که داره میفرسته گل میفرستی، یه روز دیگه نفرستید، فردا ببرید سر قبرش دیگه. در صورت بازم ممنونم، والا نمیدونم، بعضی وقتا هم به خودم خیلی دعوا میکنم که بگم یا نگم، بعد نمیتونم، اگه میتونستم نگم شاید وضعم بهتر بود، اصلا احتیاجی به شما نداشتم. همین آقای بهمن بیگ خدا میدونه شاید اون موقع به من کمک میکرد، اون دکتر تو آتلانتا خدا میدونه با اون خانم چاپلوس رو اینا به من کمک میکردن، ولی this is the way I am، این جوریه که من به اصطلاح، شاید برنامه هم دووم آورده به خاطر همینه. ولی باز هم گلمندم از شما، از هوتن عزیز، از دوستانی که در کالیفرنیا هستید، از هم شهری های عزیز. خب کی میخوان حمایت کنید؟ نه. Hi, perhaps I was not very clear on what Mr. Sobey wanted to do. We certainly did not want to get any new information about the company or product that had not already been approved. Okay, خیلی ممنون. این بله، میدونید که الان ما چند مدت هست که روی آدیو ناو صدامون رو داریم پخش میکنیم. ممنونم از داریوش عزیز. داریوش میگه آقا بیای تگزاس بادمجون و گوجه فرنگی و نمیدونم خیار و کدو و اینها همه مجانی.
گفتم والا بلکه من از همین هم که شده تلویزیون رو ببندیم، یه ماشین کرایه کنیم، دو تا چندون اساس بریزیم توش، ما هم راه بیفتیم مثل مراد برقی بیایم اونجا، چون اینجا که خطر منفجر شدن و اینها هست و اینجا من حقیقتش هیچ اجباری ندارم در واشنگتن باشم، تنها به این خاطر که چون اینجا کار زیاد هست، خرجم زیاد هست، مجبور شاد بیایم اونجا ما هم بازنشسته بشیم، اصلا احتیاج نداشته باشیم کار کنیم. چون میزنم خونه ها رو نگاه میکنم، خونه ای که اینجا مثلا 1,000,000 اونجا 300,000 دلاره، 400,000 دلاره. در هر صورت everything look good، من هم از شما ممنونم و داریوش و دوستانش همیشه تلویزیون مردم را از روز اول حمایت کردن، من به این خاطر از اونها ممنونم. بله، این دوستمون میگه که آقا در اروپا در خیلی از بیمارستان‌ها گل ممنوعه، سوئیس و اسکاندیناویا اینجا به اصطلاح اصلا گل ممنوعه توی. خب ببین شعورشون اینجوری نشون میدن، وقتی طرف گل نبره چه کار میکنه؟ وقتی میره اونجا به اون بیمارستانه کمک میکنه، اون بیمارستانه چه کار میکنه؟ به جای 3 تا پرستار 4 تا پرستار میاره که پرستار خسته نباشه وقتی میاد پدر شما، برادر شما، داداش شما اونجا مریضه، خود شما اونجا مریضی. بابا اصلا زندگی باید عوض بشه، این فرمالیته ها، این فریمی که برامون درست کردن، ما باید این قالب ها، این سنت ها رو بشکنیم و ازش بیایم بیرون، یه چیز جدید درست کنیم. دوستی که از ایریا کد 46 زنگ میزنید پیام بذارید، دوستان از پیامگیر نترسید. همین دوست ما آقای مترجمی میگه سوربی تلفنات کار نمیکنه. میگم دوست عزیز من تو استودیو هستم، ویکند دارم میرم این برانور، یا عروسیه یا عکسه یا اینوره یا اونوره، خب من نمیتونم تلفن جواب بدم. مگه من که به شما زنگ میزنم پیام نمیذارم، قشنگ توضیح نمیدم که آقای مترجمی انکودر شما روزی یه بار خاموش میشد، حالا اینجوری شده. خب شما یا پیام که بذاری فلان، وقتی شما مهندس مملکت من هستی اینجوری عمل میکنی، من از اون یکی دیگه که همسن بابام هست اصلا تو عمرش نه تلفن دیده نه پیامگیر دیده چی بگم؟ چه انتظاری داشته باشه؟ خب باخت تیم ایران دلیلش معلوم شد، به دلیل وجود زنها یا حضور زنهای بیهجاب در زمین فوتبال بوده. باورتون میشه؟ اینو گویا یا خوندی تو ایران گفته، بعدم گفته که ببینید تو ایران که زنان نمیان تو زمین چگونه این تیمای ما چپ و راست برنده میشن. حالا شما بشین آقای بهمن بیگ هی بنویس نه سلام و نه علیک، درود ورود درود خروج. بهش میگم آقا شما دنبال امداد غیبی نرو، امداد غیبی به آقای فولادوند شد که اون بدبخت خدازده طرفدار پادشاهی، اون خانم در کالیفرنیا گول این شخص رو خورد، شخصی که دستگاه‌های جمهوری اسلامی رو هم دزدیده بوده، پولاشو فرستاد خونه‌شو فروخت برای این، اینم بلند شده میگن رفته یه زن جوون گرفته، بلند شده هم نرفته بلغارستان کجا، اون زنم خودکشی کرد. بیا بگو آقای بهمن بیگ، بیا بگو کدام یک از این جنبشا خوب بوده؟ جنبش فولادوند خوب بود؟ چه تاج گلی به سر شما زد؟ جنبش حخا خوب بود؟ کجا رو شما رو کجا برد؟ جنبش آقای این یوری گاگارین کیه؟ آقای درود وروده هست مال استرالیا، منم چند بار باش صحبت کردم، حالا براتون میخونم تو ایمیل های خانم نزهت یحییان هست، یحیازاده هست. این شما رو کجا برد؟ آقای شایان کاویانی کجا برد؟ افرادی که نتونستن زندگی خودشون رو کنترل کنن، یکیش 9 تا بچه داره، یکیش 7 تا زن گرفته، یکیش کردیت کارتا پدرش در آورده فرار کرده رفته قایم شده. خب بیاین حرف بزنید، من عمدن اینو می‌نویسم که شماها بیاین بیرون، مردم بفهمن تو مغز آقای بهمن بیگ چی هست که ما 34 ساله هی جلسه فلان این هفته برگزار میشه. دیدید اون آقای آرش مهدوی خال کوفته رو دست، شیر و خورشید و شمشیر، خب برکل برش هم میسن آرش تا آرش ایرانی. حالا اگر تیر کمون قرار شد بندازیم، بیان ببینیم اینا کدومشون تیر کمون میندازن، همشون از بس تو اروپا آبجو خوردن و خوردن و خوابیدن و کار نکردن تا لنگ زور خوابن.
این نمیتونن جوابگو باشن. این چهارشنبه یه مهمان بسیار عزیزی دارم که در رابطه با این شرایط و اوضاع و احوال ایران و بغداد و عراق و سوریه و شام و این آیسیس و اینها برای شما صحبت میکنن. و هفته آیندم دوشنبه یک مهمانی دارم که سالها پیش من ایشون رو در FPA دیدم و نویسنده هستن، آمریکایی هستن، ایران میرن و میان، صحبت‌های موافق و مخالف زیادی درباره ایشون بوده و هست و وقتی که باشون مصاحبه کنم مطمئنم خیلی از شماها این خانم را میشناسی. پس آیسیس و داعش چی میخوان؟ اصلا شما میدونید همین تلویزیون‌های آمریکایی تا دو هفته میگفتن آیسیس اونیه که توی سوریه فعاله و کمک میکرد به اونها، داعش اینیه که توی عراق جون گرفته و میخواد بره اونجا. حالا معلوم شده اصلا دوتاشون یکی هن. اینا میخوان یه حکومت اسلامی و جهانی درست کنن. تازگی هم رهبرشون گفت که من رهبر مسلمانان جهانم. علی عزیز شیرازی برای من فرستاد، گفتم شما تعجب کردی که این میگه اینجوری؟ هر کدوم از این احمقا میان سر کار همینو میگن. خمینی میاد میگه من رهبرم، ببخشید دوستان، شاه میاد میگه من سایه خدا هستم، خامنه ای میاد میگه من رهبر جهانیان هستم، این احمق این دکتره میاد میگه من هستم مال آیسیس. حماقت حدی نداره. ولی شما اگه دیدی یه جایی انیشتین بیاد بگه من رهبر یه جایی هستم، چون میدونن اینا نمیدونن همه چیز رو. میخنده سوار دوچرخه میشه، فرمول ریاضی مینیسه، فرمول فیزیک مینیسه، میگه کسایی هستن که از من بیشتر میفهمند. ولی وقتی احمق شدی میشی ولایت فقیه، به نمیدونم لوله زنا و آلت مردونه مردا و اینا هم کار داری، میگه الان اگه رفت نمیدونم لولهشو بس 5 سال زندان فلان اینا. یکی که از نماینده‌های ایرانی تو مجلس اگه اشتباه نکنم گفته بود آقا لوله‌های مردم رو ول کنید. من اول که خوندم گفتم این لوله‌های آب چیه؟ بعد گفت لوله ها رو ول کنید، بیان مشکلات مردم رو حل کنید. اینا رو میندازن بیرون، اون چاپلوسه میمونه. تو دوره شام همین بوده. اگه یه کسی ایراد گرفته مثل آقای پزشکپور داد میزنه، آقای زاهدی تو که نشستی اینجا خانم بازی میکنی، الیزابت تایلر میاری زن برای این اونجا به جا میکنی، داری بحرین رو از دست میدی، میندازنش بیرون. چاپلوسا رو میارن نگاه میدارن، اون وزیر رو نگاه میدارن که آقای تیرانداز فکر میکنه این خداست. آقا برو نگاه مصاحبهشو با آقای قائم مقامی وقتی اومده بود تو کالیفرنیا گوش کن. من گذاشتم اینا وجود داره، شما توجه نمیکنی. شما 4 تا رادیو در آن واحد گوش میکنی، فکر میکنی خیلی باهوشی، میخوای 4 تا کار در آن واحد انجام بدی، یه دونش هم درست انجام نمیدی. خب I never heard that Mr. Tirandaz which used so much مردم تیوی as his voice, why he never helps. نه دو بار دو تا $10 همون موقع هایی که چیز بود نوشت، اینم نوشت پول قند و چایی. من نوشتم والا من اینجا چایی رم بدون قند و شکر میخورم، چون شنیدم میگن 3 تا چیز سفید هست که شما میمیری ازش، یکی چربیه، یکی نمکه، یکی شکره، 3 تاش هم سفیده اگه اشتباه نکنم. درصد ممنونم. نه اونم 2 تا $10 لطف کرده اون روز، لابد یک معامله خوبی انجام داده و اینها، لابد این پولا هم دور سر زن و بچه و گاو و گوسفند و تمام قطر و دبی چرخونده بعدم برای ما فرستاده. اینم از این نم. خب فوتبال هنوز ادامه داره، از این ور ماه رمضان آمده، رمضان آمده. این فوتبالیستای کشورهای عربی و نمیدونم مسلمونا معزلی گرفتارن. مگر اینا وقتی مسافرتن روزشون باطل نیست یا روزه برشون نواجب نمیشه؟ من نمیفهمم این مسلمونا دیگه کیان، اینا دیگه کی میخوان آدم بشن؟ در هر صورت اینم از این ماجرا. خب باز بگم براتون آقای بهمن بیگ، تلویزیون ساعتی $1 هم کمتر، ساعتی نیم دلار، ولی غیرت بزرگی میخواد، همت زیادی میخواد که شما هر جایی که هستی 11 ببین. الان برو از داریوش سوال کن، بهش میگم آقا دیگه 11 است، من باید برم برای برنامه حاضر بشم. 3 ساعت قبل از برنامه همه چیز خاموش، فقط میشه برنامه. در این 2-3 روزی هم که برنامه ندارم تا برنامه بعدی، همش مغزم با اون برنامه است، هی پیدا کنم، هی بنویسم، هی چیز کنم. در هر صورت
ما آمدیم آه و زاری و ناله و گریه تا حالا 400 و درست میگم 258 با 50 میشه 308 با 125 433 دلار. حالا این 2250 دلار اینا همینجوری رو دوش ما مونده و اینجوری هم که میشه دیگه آدم بلا تکلیفه، چون اینا یه پولی دادن میگه خب حالا دیگه میدیم قسمندیش میکنن قربونش برم. تو آمریکا هم که میری از کارتت میگیری قسمندی میکنی. و اما ای بر پدر این کارت ها لعنت. چیز ویرجینیا بذار شمارهشو بگیرم اینجوری. ویرجینیا وقتی که شما مالیات میدی بعد آخر کار که مینویسی من اینقدر مالیات دادم زیادی پول دادم، اینم یه تکنیکی هست که دولت پول مردم رو میگیره، مردم از اون ور به بانک ها دارن سود و نزول میدن، از اون ور پولشون یک سال دست دولت بدون سود میمونه. بعدم پول رو که میگیرن خوشحال میشن انگار این پول رو پیدا کردیم. اون یکی میگه من میخوام برم ماشین نو بخرم، اون میگه میخوام زنمو ببرم وکیشن، اون یکی میگه میخوام انگشتر بخرم، اون یکی میگه میخوام موتورسیکلت بخرم. یعنی پول رو میزنن به قول معروف به فلان هرچی. حالا ما این دفعه که تکس و مالیات پر کردیم اشتباه کردیم، همیشه چک برامون میفرستادن. ما دیدیم هرچی نگاه کردیم دیدیم اون چک نیست، گفتیم اوکی اینو زدیم برامون برداشته کارت فرستاده پول رو گذاشته تو کارت. حالا باید هی یک قرون بریم خرجش کنیم. آقا من نمیخوام، من پول رو میخواستم بیا تو حسابم بتونم به یه دردی بزنم. در اصل اینا به ما دبیت کارت دادن. این کلمه دبیت کارت هم کلمه جالبیه. دبیت یعنی بدهکاری، شما وقتی یه جا بدهکاری. ولی من نمیدونم وقتی شما پول داری تو بانک چرا به این میگن دبیت کارت. باید این شما طلب داری حالا از بانک، ولی همه تعریفا ریخته به هم. شما ببینید وطن پرستای ما هنوز شعلا خانم دنبال اون 10 نفر چیزه. تا حالا 6 نفر معرفی کرده، یکی یا دو تاش هم مرده بودن. این 5 تا اگه دیر برسید میمیرن. البته امیدوارم سینا دبستانی و نیه خانم، این دوتایی که من تو این اسامی میشناختم، یه وقتی خدای نکرده فوت نکنن، حالا بعد خانواده‌شون بیان بگن این زبون سربی به اصطلاح اینها رو چیز کرد. خب دوستان، از نظر شما زندگی یعنی چی؟ معنی زندگی یعنی چی؟ واقعا گاهی وقتی یه سوالای اینجوری رو جواب بدید وقتی مینویسن، بیان شما هم نظرتون رو بگید. بله ها، یه چیز دیگه، این روی فیسبوک ما وقتی مینویسیم هی سپاس و ممنون و اینا فایده نداره. آقا یه فیسبوکی رو دوست داری، یه تلویزیون رو دوست داری، حمایت کنید. اینجا میاد سگ رو نشون میده، میگه نگاه کن این سگه صاحبش بی‌معرفت بوده، وقتی که سیل اومده ولش کرده رفته، بیاین ما 15 دلار کمک کنید. شما نمیدونید چند صد هزار نفر همون لحظه زنگ میزنن و ما 15 دلار برای همیشه دیگه میدن. یعنی اینا یه سگی رو نشون میدن، یه دفعه میبینی 15 میلیون دلار 150 هزار دلار جمع میکنه. ما حالا خودمون و سگمون و نمیدونم تابلو شیکاگو و اینها میایم اینجا، تازه میگم اون دوستمون لطف کرده چون نداره. وقتی 8 دلار میفرسته من میفهمم نداره، میگه آقا من 15 دلار قبلا میدادم، حالا 7 دلار و نیمم 8 دلارم بکش. زندگی یعنی چی؟ خب ببینیم چی میگه. زندگی از یه باستانشناس پرسیدن که یعنی چی. اینو دارم از رو فیسبوک میخونم، بخواهی به شما نشون بدم شما بدونید کجا هست. بیاین فیسبوک. دوستان بارها گفتم اگر فیسبوک عضو نیستید نصف عمرتون تلف شده، حتما حتما بیاین اونجا تا مثل ما همه عمرتون تلف بشه. یعنی هرچی ما روی چیز داشتیم، روی ایمیل و وبسایت و اینها به هم دیگه فوش و فضیحت و تهمت و اینها کم میگفتیم، فقط فیسبوک رو کم داشتیم که الان دیگه از 2000 تا و اینها بریم رو 10000 تا، 6500 تا اینجا، 3500 تا هم روی ایمیل، 10000 نفر. اما از روزی که ما بگیم آقا 10 تا 100 دلار احتیاج داریم، 10 نفر میخوایم خون بدن، بیان اونجا 400 سی سی 200 سی سی خون بدن تا ما زنده بمونیم. اون یکی دست گل میفرسه، اون یکی نمیدونم دست فلان میفرسه. اوکی. پایان توافقنامه سایکس پیکو. اینم آقای تیرانداز برای شما. آقا همه اینا رو میدونن، همه اینا رو میخونن.
برامون خیلی مهم نیست. اندر حکایت معضل توالت های عمومی در ایران، اینا رو هم براتون میخونم، ولی حالا چون اسم زندگی رو آوردیم اجازه بدید بریم بخونیم ببینیم زندگی یعنی چی. از باستانشناسی پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت کاویدن جانها برای استخراج. بذارید من بیاد اینجا نگهش دارم. بله همینجا باستانشناسه گفت کاویدن جانها برای استخراج گوهر درون. از یک میوه فروش ساده پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت دست چین کردن خوبی ها در صندوقچه دل. یادتونه این میوه فروش ها از صندوق از میدون میوه ها رو می آوردن می ریختن اونجا، بعد برای مشتری ها که ساواکی بودن و یکش وزیر بود و یکیش نمیدونم دبیر، نه دبیرای بدبخت، باید می رفتن تعمونده شب رو می خریدن. anyway برای اینا دست چین می کردن. احتمالا این روزان برای آخونده و آقازاده ها دست چین می کردن. این میوه ها رو که ریخته بود اونجا بر می داشت، یه لنگی هم برای قدشون بود مثل پیشبند، اینجا میگن ایپرن، اینا رو با این لنگ چنان برق مینداخت و اینا رو میچید توی باکس های قشنگتری، توی صندوق های قشنگتری میفرستاد در خونه این و اون. و جالب اینه که از اینا پول نمیگرفت، پولش رو از من و شما بدبختی میگرفت که اگه میرفتیم میگفتیم آقا این پرتقالات له هست، میگفت همینه، میخوای بخوان نمیخوای نخ. از خیاطی پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت دوختن پارگی های روح با نخ توبه. از باغبانی پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت کاشتن بذر عشق در زمین دلها زیر نور ایمان. از آیین فروشی پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت زدودن غبار آیینه دل با شیشه پاک کن توکل. از آخوند پرسیدن زندگی یعنی چه؟ گفت تاریک نگاه داشتن ذهن مردمان با الغای وسوسه های خرافات و کدر کردن آینه فکر و فهم مردمان تا دنیا فقط به کام ما گردد. اینم تعریف آخوند از زندگی. حالا شما هی بشینید نامه سربسته درگشاده بنویسید، تگشاده بنویسید برای آخوند و الی آخر. دوستان مردم ریپورت یادتونه، مردم ریپورت دات کام روزی بود، روزگاری بود، ما هنوزم این صفحه رو داریم و اگر کسی دنبال یه صفحه خبری خوب میگرده این اسم خوبیه، مردم ریپورت دات کام. ما حاضرین این رو واگذار کنیم، پولی هم نمیخوایم، همین پولی که ماهیانه دادیم، والا با اون اولی هم گفتیم ما پولم از شما نمیخوایم چون شما آمدی زحمت کشیدی، ما اینو واگذار میکنیم، ولی قانونن ما باید اسم و رسمتو بدونیم. و ایشون هم چون از اون بزدلای ترسوی طرفدار جورج بوش و احتمالا شاه اللهی بود نمیخواست هیچ جا اسم و ایناش باشه، گفتیم خب برو دنبال کار. در صورت مردم ریپورت دات کام اویلیبل هست، اویلیبل یعنی آماده است برای شما، میتونید بخریدش، میتونید ازش استفاده کنید، میتونید حتی تماس بگیرید با هم یک معامله ای داشته باشین، شما بگید من این کار انجام میدم، ما بگیم اینجوری اینجوری اونجوری. و اما بازداشت دو شهروند بهایی در یزد. دوستان بهایی مخصوصا اونایی که برنامه دارید در تلویزیون مردم، به خاطر این موضوع جی ال ویز و اون ایمیل روز 16 همه جونشون، ما این ماه استثناءن مخارجمون خیلی بالاست، یعنی اون ماه 600 دلار، 450 دلار، ساعتی 1 دلار الان میرسه به اینجوری. و تابستون هم هست، چی میگم، تابستون معمولا آدم ها یه پول اضافتر خرج میکنن، یه وکیشنی میرن، جایی میرن، ما حالا یه پول اضافتر با خرج کنیم و با بریم بیشتر کار کنیم. شما ها اگه لطف کنید، حمایت کنید، ازتون ممنون میشه. طناز محمدی و ایرج لهراسب، بعضی ها لهراسب هم میگن، گفت دوستم استاد عزیز گمان درسته یا گمان؟ گفت به گمانم هم، گفت به گمانم هم گمان درسته و هم گمان، یعنی ستاش درست، هم لوراس درسته هم لوراسب درست. طناز محمدی و ایرج لهراسب دو شهروند بهایی ساکن یزد بازداشت شدند. بنا به گزارش گزارشگران هرانا، ارگان خبری مجموعه فعالان حقوق بشر در ایران، قبل از ظهر روز یکشنبه 8 تیر ماه دو تن، یعنی دیروز، از شهروندان بهایی ساکن یزد به نام های
طناز محمدی و ایرج لهراس به طور جداگانه در منزلشان توسط ماموران وزارت اطلاعات بازداشت و به مکان نامعلومی منتقل شدند. این دو شهروند بهایی تا کنون با بستگان خود تماس نگرفته و از اتهامات دلیل بازداشت و محل نگهداری اینها ایشان خبری اطلاعاتی در دست نیست. در همین رابطه از داریوش عزیز از دیدار یاران خواستم که از یک دوستی که اهل یزد هستن دعوت کنن که این جمعه با شما باشن ساعت 4 بعد از ظهر روز جمعه، با وجودی که فورت آف جولای هست ولی ما این برنامه رو داریم. نه فورت آف جولای نیست، بله هست، ببخشید عذر میخوام، دارم تقویم جون رو نگاه میکنم. با وجودی که فورت آف جولای هست ما برنامه هامون رو به روال عادی داریم، یعنی ساعت 12 ظهر روز جمعه برنامه کانون آوا رو داریم، ساعت 2 بعد از ظهر برنامه سربی با مردم و ساعت 4 بعد از ظهر دیدار یاران. جمعه اگه حالم مثل امروز باشه، از شما دوستان گلمند باشم، ممکنه جمعه برنامه نذارم، بشینم اینجا و دو دستی بزنم تو سر خودم که ما مگه مرض داریم خودمون رو؟ ما احتیاجی به کسی نداریم، میایم اینجا میشینیم جلو دوربین که هر ننه قمری مثل آقای بیگ، نمیدونم بهمن بیگ، بیاد هر چی دلش میخواد به این و اون بگه. آخه عزیز من آقای بهمن بیگ خجالت بکش، این درست نیست. چه امداد غیبی؟ آخوند امداد غیبی به کسی نمیکنه، احتیاج نداره. شماها امام زمان اونها هستید، شماها براشون مامورا مجانی درست میکنید. آخوند پفیوز جاکش جرئت نمیکنه به یه نفر از اینا بگه آقا بیا برای من این کارو بکن، شماها اینا رو مجانی میکنید مامور اونها. واقعا ننگ، خجالت، نفرین بر شما با. آخوند مکارم شیرازی دفاع از تمامیت عراق را واجب خواند. آخوند ناصر مکارم شیرازی از مراجع تقلید شیعه قم در پیامی دفاع از تمامیت عراق و آرامگاه امامان شیعه در عراق را بر علاقمندان به اسلام واجب خوانده است. میدونی که این ماجرای جهاد یا چی بهش میگن، یکی ببخشید من چشمم یک کمی داره اذیت میشه از دست آقای بهمن بی، بله این دستور جهاد یا فتوای جهاد دادن رو معمولا مسلمونا بر علیه غیر مسلمون میدن، حالا اینها یه جورایی شیعه داره بر علیه سنی میده و نمیدونم والا کسی اگه تو مذهب و اینها وارده بیاد اینجا صحبت کنه، ولی این عکس خیلی قشنگه. این شیطون میبینید اینجا، شیطون روی دوش این هم هست سواره، گفته که اومدم از درس بگیرم، من همیشه فکر میکردم از من فقط یکی توی این دنیاست، حالا میفهمم که یکی نیست. البته شیطون یه چیز دیگه هم بهش میگن، میگن تو چه کار میکنی در عرض هفته؟ میگه 2 روز کار میکنم، 5 روز میرم از آخوندا یاد میگیرم که چگونه شیطنت کنم و شیطان باشم. خب اینجا خانم نیر نوشته لعنت بر تو پیرمرد خائن که به جای اینکه از ایران دفاع کنی از عراق دفاع میکنی، هزاران لعنت. خب این جالب بود، من این رو گذاشتم و چه عکس مناسبی هم براش گیر آوردم. این یک نامه معمولی نیست بلکه یک شرمنامه است. اجازه بدید، میدونید توی چیز اینجا وقتی نوشته سی مور یعنی بیشتر ببینید، اینو که میزنید اصل نامه بیشتر باز میشه، میتونید ببینید. من از بالاش براتون بیارم بخونم. این یک نامه معمولی نیست، یک شرمنامه است. این نوشته قطعا مربوط به همه مردان نیست، اما روایت یکی از مردان این صفحه است که به اشتراک گذاشته می شود، به همراه عکسی که زنی دیگر از ایران فرستاده است. لعنت به تربیتی که به من آموخت که مرد برتر است. چرا وقتی بچه بودم و می خواندم پسرا شیرن مثل شمشیرن، دخترا موشن مثل خرگوشن، هیچ کس به من نگفت نه اینطور نیست؟ چرا وقتی به خواهرم گفتم که لباست رو عوض کن یا آرایشت رو کم کن، مادرم نگفت تو در کار خواهرت دخالت نکن، به تو ربطی نداره؟
چرا وقتی به خواهرم گیر دادم که با کی داری حرف میزنی، پدرم نگفت پشو برو گم شو و به کار خودت برس و در عوض حمایتم کرد؟ چرا مادرم به خواهرم گفت تا این وقت شب کجا بودی، در حالی که ساعت 8 شب بود، ولی وقتی من ساعت 2 صبح به خانه می آمدم هیچی نمی گفت؟ چرا وقتی با خواهرم بحثم می شد مادرم به خواهرم می گفت به برادرت بی حرمتی نکن، ولی هرگز به من نگفت که به خواهرت بی احترامی نکن؟ چرا وقتی یک زنی که از شوهرش کتک خورده بود به مادرم یا دیگر زنان خانواده پناه آورده بود، مادرم، خاله‌ام یا عمه‌ام میگفتن حالا شوهرت یک سیلی هم زد، مرد دیگه، و من آموختم که میتوانم بزنم چون مردم دیگه؟ چرا همیشه خواهرم باید حتی در خانه مواظب لباس پوشیدنش میبود تا مبادا که من تحریک شوم لباس تنگ نپوشد، تا مبادا که برآمدگی های رانهایش مرا تحریک نکند؟ چرا مادرم همیشه کیف خواهرم را میگشت، آن هم در مقابل چشمان من؟ به راستی دنبال چه بود؟ حرفای عاشقانه، حرفایی که حتی خودش مادرم هم نتوانسته بود بزند و نمیخواست که دخترش نیز از آن حرفا بزند؟ چرا به من میگفت که دنبالش بروم و من آموختم که باید مواظبش باشم، باید شکاک باشم؟ چرا مادرم شده بود عامل اجرای دیکتاتوری پدرم و چرا اینگونه مسخ شده بود؟ مگر فراموش کرده بود که روزی خودش هم دختر بود؟ این مقاله نسبتاً طولانی است، ولی به همتون پیشنهاد میکنم که اگر روی فیسبوک هستید و فیسبوک اکانت دارید برید بخونید، اگر ندارید برای من ایمیل بزنید، من این رو براتون میفرستم. حالا من براتون یه چیز جالب بگم، چون من ذات مردا رو میشناسم و زیر این هم نوشتم برای این دوستان که من همیشه تو برنامه‌ام گفتم و امیدم هم اینه که یه روزی مسئولیت ایران، مسئولیت دنیا بر عهده زنان قبول یعنی واقع بشه، همینجوری که می‌بینیم مسئولیت خانواده‌ها بر دوش مادران و خانم‌ها بود و اقلن به یک جای رسوندن، ولی اونجایی که مسئولیت به دست آقایون بوده جز مرگ، کشت و کشتار، دروغ، خونریزی، خیانت، جنایت، فحشا چیز دیگه ای نبوده. من فکر میکنم که جناب سر، من قبلا روی مردم تیوی کلیک میکردم و میدیدم، اما حالا مینویسد نمیتوانید، شاید به دلیل تغییرات در سیستم فرستنده است. به هر حال گاهی اوقات شما روی وال تک میکنید و من میبینم. با ارادت نیر. بله، نیر خانم به من گفته بود که من برنامه شما رو نمیبینم. یک دفعه گری دلم ریخ، گفتم نکنه ایشون از من دلخور شده، ما حالا یه خواهری پیدا کردیم آخر عمری، چرا اینجوری چی میکنه؟ بعد برای من نوشته که نه. ببینید نیر خانم، این متاسفانه سیستمای کامپیوتری، حالا احتمالاً این رو هم نمیبینید و در بازپخش از یوتیوب یا بایگانی از اونجا میبینید، سیستمای کامپیوتری هر روز آپدیت میکنن. شما کامپیوترتون رو که خریدید روز اول اینجوریه، بهش گفته شده یک شنبه تا یک شنبه 2 صبح که شما خوابید اون خودش وصل میشه. یعنی شما اگر فکر میکردی غریبه ای تو خونتون هست، الان هست. تازه به غیر از این که هست، وقتی هم شما خوابید با غریبه های دیگه تماس میگیره، هر چی دلش میخواد میاره تو کامپیوتر شما، هر کاری هم دلش میخواد انجام میده. اگر دخترتون، فرزندتون، دامادتون، اونها از کامپیوتر بیشتر میدونن، بهشون بگید تا این ستینگ یا اون ستینگ تنظیمات کامپیوترتون رو عوض کنه، جوری که شما بگید بابا من نمیخوام، آقای غریبه برو بیرون وایسا، هر وقت داد زدی آی سیب زمینی تازه و من سیب زمینی خواستم، درو باز میکنم میگم 1 کیلو سیب زمینی، تو پدر سوخته نیا اینجا پیاز بریز، سیب زمینی بریز، هندونه بریز. درسته اینها لازمن که بعض وقتا هم نیستن، ولی خراب میشه، بوی گندش ما رو خراب میکنه. اینا روی کامپیوتر شما آپدیت کردن، برنامه های جدید گذاشتن، اون برنامه جدید با اون سیستم قدیمی نمیخونه. باورتون میشه چه زندگی برای مردم اینا درست کردن؟ گفت کامپیوتر که اومد قول داد که ماها دیگه راحت میشینیم. دیدین تبلیغ کامپیوتر؟ خانم یک کامپیوتر اینجوری میگیره دستش، لبخند، شوهرش هم براش آب هندونه و آب چیز میاره. کجا اینجوره؟ هر وقت کامپیوتر زن و مرد دعواشونه، خانم بهت گفتم اون حساب بانکیو بیا ببینم پول برقو دادیم ندادیم، قطع شده فلانه، یا اون خانمه میگه که من نمیدونم، من این چیزو نخریدم، خریدن برو روی، همش دعوا. در هر صورت اون چیزایی که مینویسه من
اسوم میکنم، یعنی تصور میکنم، باور دارم که به آلمانی مینویسه برای شما، بخونید انجام بدید. اگر از طرف شرکت مایکروسافت هست یا شرکت هایی که میشناسید، بله نوشته که این کامپیوتر شما احتیاج داره. حالا دیگه یه چیز دیگه اش کردن، نوشته اکتیویت. اکتیویت بابا من که داشتم نگاه میکردم چه چیزی رو اکتیویت کنم؟ باید بله دوباره اون رو اکتیو کنید، اکتیویت کنید که اون بتونه بازی کنه و نمایش بده. نمیدونم، میگم که امیدمون این بود که آقای مترجمی که میاد ما این مشکلمون حل بشه. ایشون اومد یه مشکلی هم به مشکلمون اضافه شد، قوزمونه که ور نداشت، یه قوزی هم رو قوزمون گذاشت و رفت. یعنی ما با یه شرکت دیگه بودیم، خیلی نرخ کمی میدادیم. اگر صفحه ما رو میرفتید میدیدید، یه برنامه این وسط بود، یه برنامه این پایین بود، کانال 1 و 2، اون کانال 2 همیشه برنامه های من 3 تا برنامه رو بازپخش میکردیم. اون الان ما فعلا گذاشتیم برای که میگم که به دوستمون، به یه ایرانی اتکا کردیم، این ایرانی هم 2 شاخه برق رو کشید بیرون. میگم چرا؟ میگه شما قرار بود 800. میگم آقا اینو قرار نبود 800 بفرسیم، اونو قرار بود 800 بفرسیم. بعدم شما زودتر از جی الویز، ما الان اومدیم از دست جی الویز شکایت کردیم، گفتیم بابا این ایرانی ها 250 هم نمیتونن ببینن، 140 میبینن، 250 قطع و وصل میشه. شما دیگه یه درجه از جی الویز زدی جلو. اینم مشکل ما ایرانی ها و کار کردن با یک دیگر هست که امیدوارم براشون. امروز نوشتم آقا اگه شما میخوای یه دونه دیگه بزن، من اون رو 1000 برای شما پخش میکنم. نمیدونید چه مشکلاتی ما داریم که این، گفتم بارها که این تصویر همین یه نفر آدم بشینه اونجا و این دوست ما واهیک با دوستش میشینن برنامه ما رو نگاه میکنن. اون دوستش نوشته بود که نمیدونی ما گهگاهی هم عینک میزنیم. گفتم عینک برای چی میزنی؟ یادتونه وقتا که تلویزیون ها سیاه و سفید بود، من میرفتم از این مغازه قنادی ها، یه فیلمایی بود که باهاش شیرینی فیلم نه دلق یا تلق میگن، باهاش شیرینی رو درست میکردن اینها. میرفتیم آبیش رو میخریدیم یه انقدی، اونم 5000 بی انصاف به همون میفروخ. اینو وقتی میزدی رو صفحه چیز به خاطر اون الکتریسیتی جا چی میگن ساکن اینا میچسبید، بعد تصویر تلویزیون سیاه و سفید یه آبی قشنگی پیدا میکرد. هیچ وقت همچی کاری کرده بودید؟ الان طرف میگه آقا من گفتم این سوربی از همون اول دیوونه بود. بله دیوانه چو دیوانه ببیند خوشش آید. اینم ماجرای یه چیز دیگه براتون بگم. وقتی که این پیره رو پوشیدم دیدم این چرا قد تنگ شده، چرا قد کوچولو شده. اومدم دکمهشو ببندم، دیدم دکمهشم شکسته. این خوشرویا چپ و راست دکمه های مارم میشکنن. گفتم خب حالا که اینجوری شد یقش که بسته نمیشه، اینو بازش میکنم که بتونم نفس بکشم. آسینشم میزنم بالا. اتفاقا یه آقای از برنامه‌های مالی داره توی تلویزیون‌های مختلف، دیدمش همیشه آسیناش بالا. یه آقایی هم هست مفسر برنامه‌های فوتبال اینها هست، اونم آسینش رو میزنه بالا. و گاهی وقتا باید آسینمون رو بزنیم بالا که وقتی میخوایم یواشکی دست کنیم تو جیب شما، جیبتون رو بزنیم، این پارچه و اینها مزاحم نباشه. شاید اصلا در اسلام هم که دستور دادن آسینتون رو بزنید بالا، دستتون رو قشنگ بشورید، برای اینه که قبل از دزدی و دست کردن از جیب دیگران خیلی نکته چی میگن مزاحمتون نشه. دوستان تلویزیون مردم همینه. اگه شما برنامه های بهتری جای دیگه میدونی، آقای تیرانداز چند ساله داری برنامه های تلویزیون ایرانی رو نگاه میکنی؟ کدومش مفید بوده برای شما؟ کدومش زندگی شما رو عوض کرده در جهت بهبود؟ هر وقت با من حرف زدی از یکی دیگه فوش دادی، گفتی فلان فلان شده، فلان فلان شده، فلان فلان شده، یعنی اعصابت هم داغون کردی. حالا بازم تلویزیون ما حداقل میاد دو تا چه میگه، شما نگاه میکنی میبینی آقا یه دیوانه تر از توی هم هست که اومده مجانی اینجا نشسته برای خودش دردسر درست کرده. خوشحال میشی که شما عاقل هستی. فعلا خوشحال باش با همین عاقل بودنت. برو 2-3 دقیقه آگهی های ما رو ببین و برگرد و قسمت دوم برنامه رو با هم ببینیم. امروز آقای اجلالی، آقای حسن اجلالی، کارشناس ارشدی که بیش از نیم قرن در آمریکا هست، ولی امروز در آمریکا در تلویزیون دولتی یا ملی اینجا در این تلویزیون با شهامت وایستاده از جمهوری اسلامی دفاع میکنه، از حکومت اسلامی هم دفاع میکنه. تا امروز یک نفر از شما
که فوش بهش میدی، نتونستید بیاین مثل آدم منطقی بشینید با این شخص صحبت کنید. این بدبختی نیست، این مصیبت نیست آقای بهمن بیگ. این جنبش تنبونی شما و اون آقای دکتر فلانی و اینها نیست که نمیتونید بیاین شما بشینید یه برنامه نیم ساعته یه ساعته بذارید، من چون میدونم شما آدم بدبختی هستید پول ندارید، من برنامه شما رو مجانی میذارم، یه ما برنامه تون رو مجانی میذارم، بیا برنامه بذار، حرفایی که آقای اجلانی میزنه شما بیا بگو آقا این دروغ میگه، این دروغ میگه که بانک جهانی دنیا رو خراب کرد، این دروغ میگه که آمریکا خودش داعش و آیسیس رو درست کرد، این دروغ میگه که ریگان طالبان رو درست کرد. نتونستید، فقط امدادهای غیبی به تلویزیونهای فلان بیچاره مغزت رو، ببخشید اینو میگم، مثل کسایی که دوا کشیدن میگن مغزشون آگهی ها رو میبینید. مرسی. خب دوستان عزیز، باز هم سلام خدمت شما، و خیلی جوش آورده بودم. چه خبره آقا، کجا میری؟ این جوش آوردن مال اینایی که جنبش دارن، میخوان برن یه جایی رو بگیرن، میخوان قوغا کنن، کولاک کنن. شما کام داون آقای سوربی، کاکو جون یواش برو. اومدیم تو این استدیوی 2 میلیون دلاری، اون استدیوی 1 میلیون دلاری بود، گرم بود. اومدیم تو این استدیوی 2 میلیون دلاری، پیرنمون هم عوض کردیم و خنک راحت، و شما هم امیدوارم که هر جا هستید خنک و راحت باشید. و این خنک بودن میگفت آخ دلم خنک شد تو شیرازیا. چرا واقعا وقتی که میخواستن احساس راحتی رو بیان کنن میگفتن دلم خنک شد یا دلم خنک شد؟ برای که نشون میده ما وقتی ناراحت هستیم دلمون جوش میاره، همون میکشتمون دیگه. شماها دارید منو میکشید با این گدابازی و خسیس بازیتون، دارید منو میکشید. خب ببینیم که دوستان چی نوشتن، بعد بریم سراغ برنامه های خودمون. بله، در ارتباط با معرفی تروریست هایی که در سوریه معارضین اسد نامیده می شدند و برای جهان فریبی در عراق داعش از هر طرف کشته شود به سود اسرائیل است. می دونید که یکی میگن یه ضرب المثلی که از هر طرف کشته شود به سود اسلام است. اینجا خانم نزهت یحیی‌زاده در ایمیلی که ساعت 3:06 همین الان فرستادن، گفتن که در ارتباط با معرفی تروریست هایی که در سوریه به نام معارضین اسد نامیده می شدند و برای جهان فریبی در عراق داعش، ببینید یعنی اینا همونا هستن ها، آوردنش اینجا. نظریات قابل بررسی سرکار بانو ماندانا زند کریمی و جنابان دکتر سعید احمدی، دکتر اکبر تربت، دکتر احمد مصطفی‌لو، دکتر امیر هوشمند ممتاز و دکتر اسدالله نصر اصفهانی. من ویدیوهای این دوستان رو نشون میدم، هر وقت که خانم نزهت یحیی‌زاده لطف کرده این ویدیوها رو فرستاده، خودتون دوستان نگاه کنید ببینید چند تا دکتر توی برنامه، ببین دکتر احمد مصطفی‌لو، دکتر امیر هوشمند ممتاز، دکتر اسدالله نصر اصفهانی، دکتر سعید احمد، دکتر اکبر تربت، تا حالا 5 تا. چرا ما دکترامون موندن تو کار 4 تا آخوند بی سواد؟ از خودشون سوال کنید. برای این که حقیقت رو درک نمی کنن. شما اگر یک ارتشی باشی وقتی که میخوای بری یه جایی که برف هست، لباس استتار یا مستور کردن پوشیدن سفید میپوشی، خودت رو با اونجا هماهنگ میکنی. میخوای بری عراق توی دشت و بیابون خودت رو کرمی رنگ، رنگ خاک میکنی. میخوای بری شمال رنگ سبز میپوشی. ما توی ارتش شیراز هوابرد اگه اشتباه نکنم 5 تا لباس استتار داشتیم، هیچ وقت لازم نشد بپوشیم. درسمون داده بودن که اگه یه وقت قرار شد شما یه جایی از هواپیما بندازن تو پایین که برفه، نمیان لباس مشکی بندازن که شما تقی ببینن بزننت.
با لباس سفید میندازنه توی دشت بیابون. من با این خانم نزهت یحیی‌زاده دو سه بار دیدم مقالایی که می‌نویسن خوبه، دو سه بار بهشون گفتم شما انقدر می‌نویسی کسی هم می‌خونه؟ خب بیاین صحبت کنید. جوابی که ایشون برای من نوشته بود این بود که من با هیچ تلویزیون و رادیویی صحبت نمی‌کنم چون می‌خوام مستقل باشم. ببینید، بعد خود این بانوی ایرانی با یه عده دوست هست و همکاری میکنه و فعالیت میکنه که اونها با رادیوهای مختلف کار میکنن. ایشون نتونسته به دوستان نزدیک خودش باور خودش رو انتقال بده که آقا شما اگر رفتی تلویزیون فلان، اون میخواد مثل اون صحبت کنی، میخواد توی فریم اون، توی چارچوب اون عمل کنی. وقتی شما نمیتونی به دوستانتون که همه دکتر هستن، سواد و رتبه بالایی دارن، فکرتون رو منتقل کنید، اونها رو به خودتون بپیوندونید، چگونه انتظار دارید مردم رو جلب کنید؟ ولی دیدید آخونده چه کار کرد؟ آخونده میاد ببینه مردم چی میخوان. امروز تولد حضرت محمده، هی تعریف میکنه از زنایی که حضرت محمد گرفتن، به به چه ساق پایی داشت، چه کونو کپلی داشت، مردم هم خوششون میاد، همه میرن یکی یه زن هم میگیرن، اگر هم نگیرن اون شب میرن یه بچه درست میکنن. امروز کشته شدن حضرت امام حسینه، چنان صحرای کربلا رو برد تو زمستون میاره تو ایران که همه تون از گرما لخت میشید و سینه میزنید. شما نتونستید این کار رو انجام بدید، قبول کنید، بیان بگید sorry we made mistake، متاسفم من اشتباه کردم، نفهمیدم شرایط رو، درک نکردم. این کلمه این نفهمیدن بد نیست، منم میدونم آقای تیرانداز، ولی وقتی به یه ایرانی میگیم نفهمی، فوری بایدش بگیم شما اینو درک نکردی، برای که میدونیم. یه افغانی که من میگه آقا شما غلط کردی، من میدونم که اون منظورش اینه که اشتباه کردی، ولی افغانی که با ایرانی در رابطه است فوری میدونه، میگه ببخشید ما میگیم غلط کردیم ولی منظورم اینه که شما اشتباه کردید. خب آقای سوربی، کامران نوشته، کامران این فامیلی شما امیدوارم که مثل اینایی نباشه که مثلا کچل هستن بهشون میگن زلفعلی، کور هستن میگن نورعلی. گروه حالا من فامیلیم سوربیه، تو شیراز میگن سوربی، بعضی ها میگن آبا شما که خیلی تافی، چرا سرب هم نرمه هم سفته، بستگی داره کجا استفاده کنی چجوری، و شما میبینید کاملا من گاهی وقت خیلی نرم سوسول، گاهی وقت خیلی سفت خشن. آقای سوربی، این گروه خشن داعش در عراق دارند انقلاب میکنند و میخواهند حکومت دیکتاتوری خودشان را جانشین دیکتاتوری فعلی بکنند و در اصل میخواهند مملکتشان را پس بگیرند. آیا فکر نمی کنید بهتر بود اول آنها می رفتن به کشورهای اروپایی و آمریکا و 35 سال آنجا می ماندن و چند تلویزیون اینترنتی را می انداختن و شعر حافظ می خواندن و از آنهایی که در عراق مانده اند می خواستن که کار و زندگی خود را ول کنند و انقلاب کنند تا اینها بتوانند برگردند و بهشان یاد بدن که چجوری باید مملکت را اداره کرد؟ کامران جون، از قول من بیا این برای شما، نخوره تو صورتت، اینجوری کن که بخوره اینجا. جانا سخن از زبان ما میگویی، ما همینو گفتیم، به یه جمله ساده آقای بهمن بیگ به تریش قباش برخورده، نه که سرکار نمیره تو خونه قبا میپوشه. گفتیم بابا جون اگه کسی میخواد انقلاب کنه یا باید داخل باشه، مثل انقلابایی که در همه ادوار تاریخ شده و از داخل بوده، یا قرن بیستم که بیرون بودن و اینها بلند شدن رفتن داخل. ما شدیم کفر ابلیس، شدیم امدادهای غیبی. میگم امروز سرم درد گرفته بود که آقا سیومه و من بابا اینجا نوشتم، ببینی 433 دلار، 2250 دلار یه قسمتشه، 750 نفهمیدم، حتی اینم درست نفهمیدم که ما بالاخره 3000 دلار باید به اینا بدیم یا 2250 دلار.
بعد اون آقا در آتلانتا نشسته تمام بنفیت های دولت آمریکا و ایران استفاده میکنه، قولت میدم. بعدم میگه امدادهای غیبی. چی بگی آدم به اینا؟ اگه بیای بگی آقا تو که پول منو دزدیدی، اگه حق با من، امیدوارم زن و بچت سقط بشن، نود بیفته، فلان بشه، آقای صهیمی ناراحت میشه. آقا چرا نبز بشه دیگه؟ درصد ممنونم، شما درست میگی. اینا باد میمدن تلویزیون میزدن، یکی یکی میرفتن تو این سوراخ تو اون سوراخ، 100 دلار 100 هزار دلار پول میگرفتن، هر هفته جمع میشدن، هی چهار تا جدول و چیزای مختلف درست میکردن اونجا میشد. آقا قشنگ گفتی، ممنونم از گاهی وقتا شما میشید زبان ما و بهتر صحبت میکنید. کامران حمایت یادت نره. تراول زو اینا هم چپ و راست برامون میفرستن. صد بار میگیم بابا ما دینر بیرون نمیریم که حالا بخوام فرکوئنت داینر باشه. این کلمه دینر و داینر من اولایی که مدام آمریکا اشتباه میکردم، میگفتم چرا این اسم این رستوران شامه، داینر مثلا داینر 29 لی های وی. خیلی چیزا یاد گرفتیم، خیلی چیزا هم هنوز باید یاد بگیریم. خب I'm really looking for this answer. نه من جواب شما رو دادم آقای چیز، نمیدونم یه زمانی اگه اشتباه نکنم 2 تا یا 3 تا $10 حمایت کردن و اونم باز نشون میده که همت و غیرت این کار رو نداریم. من اصلا ندارم یه کسی که هر ماه خودش وجدانن سر موقع قشنگ بره $15, $10, $20. 2-3 تا داریم که کردیت کارتشون دادن، ما هم اینجا تو کاغذ نوشتیم این یکی رو 15 وردار، این یکی رو 5 وردار، این یکی رو 1 وردار و الی آخر. چرا ما ایرانی ها اینجوری نیستیم من نمیدونم، ولی اگر بیایم میمدم دروغ میگفتم. درود به خروجتان که خروجتان، این خروج و مخرج اینا یه چیزی بگم، نه چی بگم اصلا، از چی بگم؟ گریش میگیره آدم به حال ملتی که میاد گول فولادوند میخوره، ملتی که گول حخارو میخوره، ملتی که گول شایان کاویانی رو میخوره. خود شایان کاویانی گول زندگی رو خورده، بدبخت مذهبی بوده، توی خانواده مذهبی بزرگ شده، حالا فکر کرده بود 2 تا کتاب خونده این دنیا رو کشف کرده. بابا همه ملت اینا رو قبل از تو میدونستن. درس راجب مخرج و خروج و درود و ورود و اینها، یه معلم بنده خدا اونم مثل من داشته سر کلاس درس میداده، یک تناسبی رو مینویسه برمیگرده به بچه ها. میدونید که یکی از روش هایی که شما کلاس رو بتونی کنترل کنی اینه که رب ساعت وای نسی فرمول بنویسی، این کارو بکنی، اون کوت اونو در میاره، اون دسته علادین میذاره بالا گرم بشه، اون یکی بسوزه، اون گچ برای تو سرت پرت میکنه، اون نمیدونم کیف کتاب اونو پاره میکنه. هر از گاهی باید برگردی حضورت رو در اون جمع چیکار کنی؟ نشون بده. برمیگرده به دانش آموزا میگه که خب حسن این بالایی چیه؟ حسن یه نگاه اینور اونورش میکنه، یکی از دوستاش اینجوری میکنه میگه آقا صورته، این صورت مسئله است. معلمم زبل بوده دیگه، مثل ما چندین سال این کار انجام داده، میگه باه به اوکی خب حسن جان حالا بگو ببینم این پایین چی میشه. حسن یه نگاه اینور اونور میکنه میگه آره نگاه کن به دوستت، بگو حالا بلندش مخرجشو بهت نشون بده. اینم ماجرای مدرسه هایی که ما توش درس خوندیم. خب از اون مدرسه، از اون معلم، از اون شاگرد، مجری تلویزیون میشه این، بینندش میشه شما. این بی سواد، شما بی همت و بی غیرت. حالا میگه آقا به من گفت بی غیرت بزنم، من این چاقومو پیدا کنم برم گردن سوربی رو بزنم. این میدونی چیه؟ این هر وقت پشتت میخاره اینجوری میکنی. اون وقتا میگفتن کس نخارد پشت من جز ناخن و انگشت من. ضمناً اولی که تلویزیون های ایرانی درست شده بود اینو ما گذاشته بودیم که این دوربین رو خاموش روشن کنه. حالا جی ال ویز میخواد کیفیت ما رو بالا ببره. برمونت برم آقای معینی، شما یه بار بیا تو این تلویزیون ها ببینی بیچاره ها با چه وضعی. من یادم مهران صدری اومد از داور یه مش دستگاه های کهنه داور، حالا خود داور یه مش دستگاه های کهنه تلویزیون های دولتی و اینای آمریکایی رو خریده بود، چند سال اون استفاده کرده بود، یه مش دیش داد به اون. حالا این بدبختی که مثلا از اینجا رفته آریزونا، از آریزونا رفته کالیفرنیا، هر چی هم داشته کار میکرده تو این تکونای دست انداز و اینا خراب شده، نشسته یه دفعه اینجا می‌نویسه اینجوری 6 تا آرم گذاشته بالا، اسم طرفو گذاشته، دکتر دعوت کرده، دکتر اومده نشسته این وسط، یه آرم اینجاشه، یه اسم اینجاشه، یه آقای معینی میخواد کیفیت ما رو ببره بالا.
ما کیفیتمون اینجا اشکال داره. اینو باید یادتونه یکی بنایی میگفت فهمت بره بالا، اینو باید ببریم بالا. خب ببینیم داریوش چی میگه. کاکو I will make آهان ممنونم مرسی $50 بابت GLV's equipment. من از شما ممنونم، بسیار ممنون. بارها گفتم این دوستان از اولی که تلویزیون مردم آمده با ما بودن، هر وقت مشکلی داشتیم، هر وقت حمایتی خواستیم کمک کردن. از این بابت من از شما و دوستانتون ممنونم. و اصل ماجرای همکاری همینه، برای که اینها یاد گرفتن، اینها در محرومیت بودن، در اقلیت بودن، دیدن که خودشون باید به خودشون کمک کنن، نه اینکه بشینی بگی آقا این پدر سوخته سربی میبینی دروغ میگه، مثل آقای بهمن بی. آقای بهمن بی این تلویزیون هم اگه فردا بسته بشه شما کجا میتونی بری فحش بدی، کجا میتونی بری تهمت بزنی؟ خب پس قدر همینم هم باید دونست. بازم ممنونم. خب مرسی. بله آهان، من دوستانی که مشکل دارن با تصویر توی این برنامه که دارم میگم، اگر با من تماس بگیرید از طریق اسکایپ یا از طریق ایمیل و عکس و اینها بهتون نشون میدم. شما وقتی که میگید من مثلا میرم مردم تیوی رو میبینم، باید به من بگید اینترنت اکسپلورر دارید، کروم دارین، اپرا دارین، فایرفاکس دارین، بعد چه ورژنیشو دارید. اینا شماره 8 داره، 9 داره، 10 داره، 11 داره، اینا با هم باید مچ بشه تا بخونه. شما مثلا لاستیک پیکان رو اگه بندازی زیر جیپ اولا جفت نمیشه. بعدم من یادمه پیکان از ایران ناسیونال تحویل گرفتم، خدا بیامرزه حاج تسلیم، من دانشجو که بودم برای این ماشین از تهران میآوردم شیراز. تیوب پیکان انداخته، تیوب جیپ رو انداخته بودن توی تایر پیکان که این شد یه کیس بزرگی. وقت من دانشجو بودیم دیگه، با سرعت 100 کیلومتر ماشینا رو میروندیم تو جاده های بعد ایران، می اومدیم برسونیم شیراز 300 تومن اونو بگیریم و اینها، لاستیک ترکید. و من شانس آوردم، حالا یا مهارت داشتم یا اینکه چیز بود، تصادف نکردیم، ماشین اومدیم کنار و جاده اینا رو بردیم تو راه پنچرگیری کنیم، عوض کنیم. نزدیک آباده بود، اون آقایی که لاستیک عوض کرد گفت آقا این ماشینه از کجا گرفتی؟ گفتم نوع این ماشینه، ما فقط هم میکنیم میبریم از تهران، اون کمپانی میبریم شیراز پارک میکنیم، صاحبش بیاد بگیری ببره. گفت آقا این لاستیک، این تیوب، یادتونه لاستیک های قدیمی تیوب داشتن توش، الان نه تیوبلس هستن، این تیوب مال این نیست. و این تیوب رو چون کردن تو این بند شده، چماله شده، ما شیرازی ها میگیم مچونه شده، چماله شده، این گرم شما، شما راننده که گردی این گرم شده، همونجا کات شده. گفتیم خب پس اون کهنه رو بده، بردیم و با اونجا نشون دادیم پولمونه که با دادن و اینها، گفتیم بابا اینو بگو. بعد رفتن تحقیق کردن اینها، معلوم شد یه کارگری مال ایران ناسیونال ناراضی بوده که چرا به این و اون ماشین میدید، به خود ما که کار میکنیم ماشین نمیدید، برداشته مثلا تیوب سایز بزرگتر رو میزده اینجا و این یه نمونم نبوده. چندین اتفاق اینجوری افتاده. داشتم نقل چی میگفتم، آها نقل این باید با هم ادجست باشه. پلیر شما، اون چیزی که شما ویدیو رو توش میبینی، این حقیقتا مثل یه تلویزیون کوچولوی دیجیتال توی کامپیوتر شما، اون باید با برق شما، با سیستم شما، یادتونه الان تو آلمان هست، من تو آلمان که بودم رفتم یک تلویزیونی بخرم که هم سیستم آلمان رو داشته باشه، پال و سکام، هم سیستم آمریکا رو داشته باشه، NTSC 1200 مارک. اون موقع یه تلویزیون قدیم در اصل تلویزیون معمولی 300 مارک بود، بزرگتر و خوبتر و اینا. این باید سیستمتون با هم مچ باشه، ردیف باشه. ساعت 3:23 دقیقه است، اجازه بدید ما برگردیم یه سری از ایمیل هایی که براتون گذاشتم بخونم و بعد ساعت 4 با آقای حسن اجلالی خواهیم بود. پس اجازه بدید من این 433 دلار رو بکنم 485 دلار. همینجا هم یاد امید امیدوار بدم، یادتونه چه فیلمی درست کرده بود؟ یه نفر زنگ میزد 10 دلار میداد، آقا اسمتو بگو، فلان بگو، حالا من فردا مینویسم، آقا جمع بزن. شما اگه بلد نیستی 600 دلار با 10 دلار می 610 دلار، شما اول برو کلاس بعدن تلویزیون باز کن.
چهارشنبه ها برنامه آقای مینویی رو براتون پخش میکنم. این چهارشنبه آقای مطلبی در سفر هستن ولی ویدیوشون فرستادن سر ساعت 4 چهارشنبه روز خوشبختی پخش میشه. خب اینم تا حالا 485 دلار ممنونم. یا تو چه فیلمای بازی می‌کردن؟ اون تلویزیونای دیگه به شما نمیگم چند در آوردین. ما به شما میگیم چند در آوردیم، چند خرج کردیم. دروغ محض. خب اگه من بخوام دروغ بگم، اگه یه جایی 30000 دلار بهم میدن اونو نمیگم. میگم 2000 دلار دادم. میگم 100 دلار دادم. اگه یه جایی هم 100 دلار داده باشه، بخوام پوز بیام شما رو بگم فلان، میگم آقای فلانی 100000 دلار کمک کردن. پس دروغ گفتن کاری نداره. ضمناً اینا همه مسئولش میشه IRS، اداره مالیات بر درآمد، اداره دارایی، اینترنال رونیو، اداره دارایی بر که اون ازت مالیات میگیره. اصلا کاری به من و چی نداره. کاری به من به شما پاسخ بگم شما قرار نیست از من سوال کنید آقا کی پول این تلویزیون میده؟ شوهر ننت رضا پهلوی آخون، هر لجنی که فکر میکنی پول این تلویزیون میده. شما اگر زرنگ باشی، من که میگم که آقا اون ما 1,000,000 میده که ما بتونیم چرخ اینجا رو بچرخونیم، استودیوی به این قشنگی داشته باشیم، شما بیچاره با 20 دلار بی برنامه بذار. ولی نمیفهمی، خنگی، چه کار کنم من؟ لایف بریم سراغ خب آقای علی آقای عزیز. داعش رهبر خود را خلیفه همه مسلمانان دنیا دانست. بهتون گفتم که همین این بی بی سی فارسی یه گزارش تهیه کرده که داعش رهبر خودش را خلیفه هم میدونی اینا میخوان همون چیز خلافت و اینها رو بیارن دوباره، اون خلافت اسلام و اینها رو بیارن. گروه دار رهبر خود ابوبکر بغدادی را خلیفه و رهبر همه مسلمانان در دنیا دانست. این گروه همچنین اعلام کرد که از این پس به جای دولت هیچ چی دیگه، یعنی این میاد اونو میزنه میگه من خوبم، نفر بعدی میاد میگه این پدر سوخته بد بود، اون میاد من و شما نشستیم هی میبینیم بد میره بدتر میاد، بدتر میره بدترین میاد، بدترین میره. حالا باید دنبال صفتهای چی بگردیم. اینم از این ماجرا. خب و اما ISIS ماکس اوباما این لیدس ویدیو. ماکس یعنی مسخره کردن، دست انداختن. میگه که به اوباما میگه این شرکت این چیز تروریستی، میگه که آقای اوباما آیا به اندازه کافی دایپرز، دایپرز به فارسی میشه پوشک، ما چون هر چیزی که میاد تو مملکتمون، کولمن میاد، این کولر میاد، یخچال میاد، دوتر میاد، آبگرم کنه، همه اینا رو اسمار عوضی میگیم، به آبگرم کن میگفتیم دوتر، اسم شرکته بوده. اینم وقتی که دایپرز اومد به جای اون گنداغ و اینا که برای بچه ها میکردن، بیچاره مادرها چقدر کسافت ها اون شستن، بهش به جایی که بگیم دایپرز، اسم شرکته که پمپرز بود گفتیم پمپرز، اینو یاد گرفتیم پمپرز. دستمال کاغذین هنوز تا هنوز میگن چی بگید مال ایران، یادم رفته دیگه، اینجا ما درست میگیم، میگیم تیش، یه برگ نازک دستمال. در هر صورت مسخره کرده که آقای اوباما به کونه سربازات دایپرز یا پوشک به اندازه کافی بستی، چون اینا با ما روبرو که میشن تو خودشون خرابی میکنن. راستم میگه این، اگر یک چیز این گروه درست بگه اینه. چون بله منم اگه یه شیر وحشی، یه حیوان وحشی، خرسی ببینم ممکن تو خودم خرابی کنم. شما با این وحشی بازی که میکنی، سرباز آمریکایی، حالا که سرباز آمریکایی بدبختم شما نمیدونید با چه بدبختی اینا رو ریکروت میکنن، جمع میکنن، آموزش میدن، چه اذیتایی بهشون میکنن همین آمریکایی‌ها. این وقتی تو رو میبینه همون موقع عکس خودش رو تو مغزش میبینه که سرش رو دارید میبرید و برای پدر مادرش میفرستید و تو خودش خرابکاری میکنه. ولی من نمیدونم دنیا داره به کجا میره، نمیدونم. چهارشنبه در این مورد صحبت میکنه. داعش و جمهوری اسلامی. از دوستان سوال کردم آقا ما میدونیم این داعش یعنی دولت اسلامی عراق و شامات، ولی این چیه؟ اینجا میگنش داعش، اونجا میگنش آیسیس، اونجا میگنش. این دوستمون برای ما توضیح داده، میگه که دانش همون آیسیسه. در رسانه های آمریکا گاهی
ISIL یعنی ISIL هم گفته می شود. تا آنجا که من می دانم، ببین اینایی که می دونن هیچ وقت قدر مطلق صحبت نمی کنه، همیشه یه چیزی میذاره که شاید یکی بیشتر از من میدونه. میگه تا اونجایی که من میدونم وزارت خارجه آمریکا بیشتر از ISIL استفاده میکنن برای گفته، برای گفتشنود. از شما ممنونم. بله، این دوستمون ازش دعوت کردم که بیاد در این موارد صحبت کنه، توضیحش رو داده، ولی گفته که من در شرایطی نیستم که بتونم مصاحبه کنم. اشکالی نداره، بعضی از این دوستان ترجیح میدن بنویسن آزادید شما، ولی من پیشنهاد کردم به این دلیل که ایرانی ها اهل خوندن نیستن شما بنویسید، ولی فکر نکنید که همه میخونن. بیاین تو تلویزیونم صحبت کنید، تو رادیو هم صحبت کنید. و این عکس هم تأثیرات بی‌نظیر مکالمه حسن روحانی با اوباما. اوباما میدونید که الان آمریکا هم اینجا گذاشته، یعنی رفته جزء چی میگن فدایان، شده جزء فدایان روحانی و جمهوری اسلامی و اینها. توی آمریکا هم الان اوباما خیلی از به اصطلاح طرفداری کم مردم برخورداره از دو طرف. اونایی که مثل ما فکر میکردن این میاد، این طرفدار جنگ نیست، به دنبال ساختن دنیای بهتر، به دنبال ساختن رفاه، بیمه، از بین بردن بیکاری هست، ماها ازش ناامید. اونایی هم که فکر میکردن این میاد به اصطلاح جنگ و اینا رو تموم میکنه و اینها، اونها هم ازش ناامید. از اون ورم ریپابلیکن ها بهش نق میزنن که تو چرا آقا مثل جورج بوش نمیگی بگیر و ببن و بزن و بکش اینجوری، یعنی همه ازش ناراضی هستن. و اما خب got to hear this professor، یک آقای پروفسوری صحبت کرده که من از بس دیگه پروفسورها رو داشتم و دیدم بسمه. لبیک یا خامنه‌ای رو براتون گفتم زندگی یعنی چی، به نظر شما زندگی یعنی چی؟ بعد باز اجازه بدید که من این داعش رو براتون بخونم. تا چند ماه پیش و برای سالها خلاصه موضوع اصلی رسانه‌های خبری غربی در مورد ایران مسئله اتمی و غنی‌سازی بود و دیگر هیچ. بقیه مسائل مربوط به جمهوری اسلامی برای خارجی‌ها جز یک رویای شیرین نبوده است. گهی لف لف می‌خوردند و گه دانه دانه. میگه شطور در خواب بیند پنبه دانه، که گه لپ لپ خورد گه دانه دانه. من فکر کردم لپ یعنی اینجوری لف لف، نمیدونستم، نه من فکر کردم پ هست، ف نیست. جمهوری اسلامی ادعا میکرد که اسرار غرب و اسرائیل در اصرار غرب و اسرائیل در توقف غنی‌سازی، دستگیری و ترور عوامل رژیم، تحریم‌های اقتصادی مختلف، نفوذ در سیستم‌های کامپیوتر و تأسیسات اتمی و غیره تأثیر مهمی در پیشبرد برنامه‌های هسته‌ای رژیم آخوندی نداشته و به هر قیمتی این برنامه را پیش خواهد بود. تهدید به حمله نظامی به تأسیسات اتمی کم و بیش در مراحل مختلف شنیده می شد، ولی زمانی که این تهدیدها به صورتی جدی مطرح شد، جمهوری اسلامی با تهدید متقابل رسما اعلام کرد که علاوه بر بستن تنگه هرمز و جلوگیری از صدور نفت از خلیج فارس، با تمام قدرت و امکانات به منافع و هدفهای غرب و اسرائیل حمله خواهد کرد و تا آنجا که بتواند جهان را به آتش خواهد کشید. مهمترین ابزار حمله به اسرائیل غرب شامل گروه‌های ریز و درشتی بود که از رژیم اسلامی پول، اسلحه، تعلیمات تروریستی دریافت می‌کردند. از جمله این گروه‌ها حزب الله لبنان، دولت سوریه، گروه‌های مقیم سوریه، عراق، جنوب خلیج فارس، پاکستان، افغانستان و آسیای جنوب شرقی هستند. نتیجه گیری مهم در آن زمان این بود که ابتدا باید دست و پای تشکیلات ترور جمهوری اسلامی را قطع کرد و پس از آن به مذاکره ادامه داد. این صحبت ها نتیجهش این میشه که بعد دوستان میخوان بگن که از اون ور هم عربستان سعودی، قطر، اینها چون اونها هم حکومت های دیکتاتوری هستن و فکر میکنن که مردمشون هر آن، هر روز، هر ثانیه ممکنه به اصطلاح
تظاهرات کنن، شلوغ کنن و اونها رو از بین ببرن، اونها هم آمدن برای خودشون یک گروهایی رو پیدا کردن، حمایت کردن که روبروی حزب الله و اینها باشه، همون که الان آمریکا دیگه به عربستان سعودی میگه آقا تکلیف تو روشن کن، تو با ما هستی با اونها هستی، از این ور پول میدی به این شرکت‌های به این سازمان‌های تروریستی، از این ور اینجوری. و خلاصه این که جهان یک خر تو خری شده که ببین نبین و نگو یا نپرس، و من و شما هم که اومدیم این ور، به همین خاطر هست که اونجا خر تو خری. رکورد مردان ایرانی در جراحی زیبایی، این رو هم براتون نشون بدم که لازم هست ببینید که در ایران چی میگذره. حالا ما برای خانما عذرشون رو موجه کردیم، گفتیم که چون اینها رو به زور کردن زیر حجاب، اینها مجبورن صورتشون رو به اصطلاح هی وزک کنن، بعد از وزک جراحی کنن، بزک درسته نه وزک. و الی آخر، رکورد مردان ایرانی در جراحی زیبایی، ایران پایتخت عملهای زیبایی در جهان است، از عمل بینی گرفته تا تزریق بوتاکس و ژل و جراحی فک و گونه، همه و همه، نه تنها فقط بین زنان ایرانی بلکه بین مردان ایرانی هم رواج پیدا کرده است. انگار این نوع عمل عاملی است برای پوز دادن و کلاس گذاشتن، و برای همین هیچ کس برای پنهان کردن جراحی زیبایی که انجام داده تلاش نمی کنن. خودتون این عکس‌ها رو دوستان ببینید و قضاوت کنید. میذارم با سرعت یواشی بره بالا و ببینید. و عکس‌ها هم این دوستمون درست میگه، حتی توی فیسبوک که میبینید، میبینید که طرف عکس‌هاشو از جراحی که آمده بیرون، دماغش هنوز با چسب و اینها، و توی خیابون و اینا هم خیلی ها هستن. در هر صورت نمیدونم، این هم یکی دیگه از معضلات ایران شده، به طوری که آمارها نشان میدهد در 15 سال گذشته شمار مصرف کنندگان لوازم آرایشی و متقاضیان عملهای جراحی پلاستیک زیبایی 70% بیشتر شده است. کسی میدونه چرا اصلا به اینها میگن جراحی پلاستیک؟ در صورت که همه میدونیم پلاستیک در کار نیست. بر اساس آماری که انجمن جراحی پلاستیک آمریکا ارائه کرده است، 80% از جراحی های سال 1999 را زنان انجام میدادند، اما روز به روز بر تعداد مردانی که با اعمالی چون بوتاکس، کاشت مو و جراحی بینی میخواهند خود را زیبا کنند افزوده میشود. حالا من تعجب میکنم که یه چند تا از این عکس‌ها روی چشمشون رو پوشوندن، احتمالاً توی صفحه‌های مختلف بوده، چون اون کسی که این عکسو گرفته گذاشته رو فیسبوک لازم نیست روش چشمشو بپوشونی، این تازه خوشحال میشه که این ور اونور پخش بشه و من و شما و دیگران بیشتر و بیشتر ببینیم. میبینید اون بالا ابرو رو داره میتراشه و زیر ابرو رو برمیدارن، الان دیگه چون لابد هی در میاد با تیغ میتراشن و اینها. و این هم ماجرای مردها، پسرهای جوان و به اصطلاح زنها در ایران. در ایران هم جراحی پلاستیک با حضور 7 نفر از جراحان فوق تخصص در حدود 50 سال پیش شروع شد. گرایش زیاد مردم در ایران به انجام چنین جراحی هایی با تعداد کم جراحان پلاستیک باعث شد پزشکانی از رشته های دیگر نیز این عملها را انجام دهند. در نتیجه مشکلات و شکایات از قصورهای پزشکی رو به افزایش رفته و این خود تبدیل به یک معضل در میان عملهای زیبایی شده است. والا من حالا این پایین که داره میاد، من زیبایی اینو نمیدونم. ما ایرانی ها بهمون میگن که ابروهامون مثل علامت مکدونالده، چون هم مو زیاد داره هم پیوسته است. حالا این آقا رفته ابروش رو، اون وقتا یادتونه میگفتن شقیقش رو، ریشش رو پیوند زده به سیبیلش، از این مزخرفاتی که میگفتیم. حالا من نمیدونم این چه زیبایی و چه قشنگی ایشون میبینه که یه سری مو گذاشته بغل صورتشو، یا نقش گذاشته، یا خال کوفته و وزن کرده به ابروش. و خدایا نمیدونم، یعنی دیگه از این چیزا عجیبتر هم میبینیم؟ انقلاب ایران رو دیدیم، شاه فرو افتادن اون حکومت رو دیدیم، حکومت 2500 ساله یا به قول 7000 ساله دیدیم، دیگه چی قراره ببینه؟ ابروی این آقا که رفته به پشت گردنش وزن شده، این
آقایی که من نمیدونم خانم دختر خوشگل چیه، بی اف جی اف ای یعنی چی. این کم بوده اعتماد به نفس، اما اگر زمانی تنها مختص به بانوان ایرانی بود، حالا دامن آقایان ایرانی را هم گرفته و آمار جراحی زیبایی در آنها را بالا برده است. خب به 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 ببینید و کیف کنید و لذت ببرید. به تازگی رئیس انجمن تحقیقات رادیولوژی یا راینولوژی ایران با اشاره به افزایش گرایش مردان ایرانی به اعمال زیبایی و جوانسازی اعلام کرده جراحی زیبایی صورت در خانم‌ها بیشتر است، ولی آقایان نیز در حال گرایش به سمت جراحی زیبایی صورت هستند. وی از مراجعه افراد 18 تا 25 سال برای زیبایی بینی خبر داده بود و افزوده مردانی که برای جوانسازی صورت به پزشک مراجعه می کنند اصولا بالای 30 سال و حتی بالای 60 و 70 سال هستند. و این خیلی جالبه، یه آقایی داره صورت یه آقایی رو که از منم خیلی زشتره بند می نازه. کجاست این؟ ترکیه است؟ ایرانه؟ عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی تهران با اشاره به این که بذارید من براتون این رو بزرگش کنم که شما ببینید این عکسه دیدن داره، خیلی قشنگه. اینم اشکاله وقتی که دوستان عکس ها رو از جاهای مختلف میگیرن و به اصطلاح این ور و ور میذارن، یه عکس کوچولوه یه عکس بزرگه، اینا رو اگه یه وقت وارد بشین بعدن همش رو مثلا بکنید 640 480 یکم کار میبره، ولی همش یه اندازه میشه. عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی تهران با اشاره به اینکه جراحی پلاستیک پلک چانه و کشیدن پوست صورت در کشور بسیار شایع است تأکید کرده در سالهای اخیر کارهای غیر جراحی برای صورت شیوع بیشتری پیدا کرده و به طوری که بیشترین آمار از روش زیبایی های صورت مربوط به تزریق بوتاکس فیلتر هاست. عضو هیئت به این ترتیب به نظر میرسد مردان ایرانی نیز میروند تا در عمل زیبایی در میان مردان جهان رکورد شکن شوند. این عکس رو هم بذارید باز براتون عوض کنم، اندازه اصلیش رو ببینید و ببینید که این نوشتن چی نوشتن. مرد عکس بهروز وثوقی گذاشتن و در عرض 30 سال این آقای اینوری رو نوشته مرد، میبینید که خال کوفته روی گردنش، حالا یا خاره یا سیم خار داره یا زنجیره هرچی، ابروش رو برداشته، بینیش در دست ساختمان است، شقیقش رو اونجوری کرده، گوشش رو گوشوار زده، لبش هم اونجوری کرده و گفت چشماش رو نمیدونم چی کرده بود، ابروش رو فلان کرده بود، یه چیزی میگه لبها رو قنچه کرده بود، مثل تروبچه کرده بود، نمیدونم والا نمیدونم. اینا یه طرف، آقای بهمن بیگم یه طرف. در زمان حکومت اسلامی و پس از هم پاشیدن دولت ملی ایران انجام شد. دولت ملی کدومش بوده آقای بهمن بیگ یا دکتر صمدانی؟ ما هیچ زمانی در ایران دولت ملی نداشتیم. شما به من بگید دولت کی منظورتون دولت ملیه؟ در زمان حکومت اسلامی و پس از، یعنی این دولت ملی در زمان حکومت اسلامی بوده و پس از پاشیدن دولت ملی ایران، همه آنها این جنایت دکتر میهندوست آگاه، نه سلام نه علیک با درود. دکتر میهندوست کیه؟ آخ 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 آقای چیز، تو رو خدا یکم بیشتر فکر کن، کمتر بنویس. منم باید همین کار انجام بدم، یکم بیشتر فکر کنم، کمتر حرف بزنم. و اما عکسایی که در رابطه با داعش هست اجازه بدید من با شما نشون بدم، ضمن اینکه واقعا متاسفم که در قرن 14 ما به جای عکس و آسایش و این چیزا از رفاه بشر و اینها باید این عکس ها رو به شما نشون بدیم که مایه شرم بشریت هست. نوشته داعش جمهوری اسلامی و داعش عراق. اون عکس 34-35 سال پیش در ایرانه، اینها رو نشون میده. این و
عکس امروز و دیروز و در عراق. خب بیایم روی تلویزیون جهانی مردمی مردم. خب و اما ساعت 3:44 است. بله، CIA whistleblower Robert D. Steele reveals the truth about government. Whistleblower، whistle یعنی سوت، شافتک به قول شیرازی ها. whistleblower اینجا چون باید فوت کنی تا سوت بزنه، میگه کسی که تو CIA کار میکرده آمده بیرون یا حالا از تو داره فریاد میزنه که آقا این گاورمنت داره حقیقت رو در مورد گاورمنت میگه. من مطمئنم علی آقای شیرازی گل، هر چیزی که این میگه من و شما میدونی. میگی نه، حاضرم شرط بهت ببندم شما این ویدیو رو نگاه کن، اگه چیز جدیدی دیدی که خودت نمیدونستی برای منم بفرست. خب میگوین علت باخت تیم ملی فوتبال ایران بی‌حجابی و بدحجابی دختران بوده است، در زمانی که دختران ایرانی بوده است در مسابقه والیبال که زنان را به سالن ورزش راه ندادند، ایران 3-0 ایتالیا را شکست داد. بهتون گفتم یکی گفته بود اینو، این رو یکی از دوستان برای من فرستاده، این هم عکسش و نوشتش هم براتون بیارم که بالاش نوشته میگویند علت باخت، ببینید اینجاست، بله، میگویند علت باخت تیم فوتبال ایران بی‌حجابی دختران و بانوان ایرانی بوده در مسابقه والیبال که زنان را به سالن ورزش راه ندادن، ایران 3-0 ایتالیا را شکست داد. نظر شما در این موارد چی هست، در این باره چی هست؟ و اما خب مبارزان جدی یا شیادی اخیر، ولی ایران برباده باند حاج آقا اسماعیل نوری علا، لطفاً با لقب‌های جدید خود آشنا شوید. نوشته زید توی پرانتز، دو بار در شب گذشته و با وایا آدرسی که در لیست من نمی باشد دریافت شده است که بسیار موجب خرسندی و سرفرازتر شدن این جانب گردید، زیرا قویاً مهر تأییدی بر لمس من ناشی از سناریوی اخیر این باند و مقایسه با عملکرد رذیلانه 35 سال پیش از این پیش این موجودات آن زمان خود را روشن فکر می نامیدن. این من گفتم جمله های طولانی خانم نزهت یحیی زاده. حالا هر چی شما میخوای میتونی از دست من ناراحت باشی، هر چی شما میخوای میتونی بگی من به اصطلاح این رو با عصبانیت خوندم. جمله های طولانی مردم رو خسته میکنه، رشته کلام رو ببینید، شما رشته کلام باید داشته باشی، بدی اون رشته کلام رو بگیره، این پاره میشه. امتحان کنی بدید به یه نفر از دوستاتون بخونه نوشته شما رو و شما بشینید گوش بدید، نفرستید براش بگید اینو برای بخون. وقتی که نوشتید بدید به فرزند خودتون، به همسر خودتون، همسر خودتون نه، چون اونایی که با شما زندگی میکنن بعد یه مدت مثل شما میشن، با روحیه شما، با نوع صحبت کردن شما آشنا میشن. بدید به یک دوستی که اطمینان دارید، بگید که دوست عزیز اینو برای من بخون. اون وقت وقتی اون میخونه شما خودت ببین چیزی میفهمی؟ جملات طولانی، دو تا پرانتز، دو تا کروشه، دو تا اکولات، دو تا نمیدونم اینا، اینجوری میشه. وقتی هم یه نفر میاد مینویسه خانم امیدوارم شما از من ناراحت نشید، من اینو تو برنامه خوندم، شما بیا توضیح بده، شما میای میگی که شده هم ایمیلتو میخونم، شما شدید قاضی و فلان، نه آقا من خانم غلط کنم من قاضی باشم، من سواد ندارم که بخوام کسی رو قضاوت کنم. قاضی باید از اونایی که اونجا هست، از دادستان، از وکیل اون طرف، از این اون بیشتر بدونه. تازه یادتون باشه قاضی با همه اینها باز میرن هیئت جوری رو از داخل مردم میارن تا قضاوت کنن. چرا؟ چون میگه این مردم هستن که حال و شرایط مردم رو میدونن، و الا قاضی فقط از تو کتاب میخواد قانون رو اجرا کنه
و اینها که اینقدر به کتاب معتقدن، به قانون معتقدن، باز میگن نه ما میخوایم با احساس مردم در تماس باشیم. اینی که 12 تا آدم معمولی، خیلی هاش میبینی کارگره بی سواده، میاد بشینه اونجا، اونا قضاوت میدن که این کشته یا نکشته. من برای شما اینو نوشتم، شما جمله هایی که می‌نویسید انقدر طولانیه که وقتی من به آخرش میرسم یادم میره شما دارید راجع به چی صحبت میکنید. بدید به دوستانتون براتون بخونن، نه بگن خوندیم چقدر عالی بود، در مهمونی هم بگن که بسیار عالی بود. یه فیلمی میدیدم مال این هنرپیشه سوپرانو که مرد، خیلی هم جوان بود، 50 و خورده سالش بود، و این تو این فیلم یک کتابی یه نفر داد به یه نفر دیگه، کتاب شاعر بود داد اینا، بعد گفت که کتاب منو خوندی؟ اون خانمه گفت که بله خوندم، چقدر شعراتون قشنگه، ولی داشت میلرزید که این یه وقت سوال نکنه راجع به چیزی که نخونده باشه. نوشته های شما رو دوستانتون ممکنه اینجوری به شما تعریف کنن، توی مهمونی ها بگن این نوشته 139 که فرستادی چقدر عالی بود. از یکشون بپرسید، بدید همون نوشته رو دستش، بگید بخون اگه تونست براتون بخونه. این گویم این میدان، نوشته شما رو من میدم دست یک کسی، میگم بیاد بخونه، حاضرم یکی که میاد اینجا بگم آقا این نوشته رو بخون. خب آقای مسعود گفته که این ما آها، من در رابطه با خانم نازنین چی بود افشار و فلان اینا که یه مدت آمد با میگن اینایی که فوارهایی که خیلی زود میرن بالا خیلی زود میان پایین، اینجا معروفه، بارونایی که خیلی تند میزنه میگن این 2 دقیقه دیگه تموم میشه، ولی بارونای ریزی که میزنه ما مخصوصا میگیم مثل بارون شیرازه، حالا میخواد 4 روز بارون بزنه. این خانم نازنین افشار جمع و پدرش به نظر من 2 تا آدم سوء استفاده چی بودن که اضافه خوردن به این شرایط انتخابات و اینم شد نمیدونم ملکه زیبایی و فلان و بیسار و اینها اینجوری شدن. دوستان عزیز، ملکه زیبایی شدن، دختر شایسته شدن در آمریکا، در کانادا، اینا به جایی نمیرسن. اینا آخرش عکس لختیشو میزنه تو پلی بوی فلان، یکشم شانس میاره مثل این میشه زن وزیری وکیلی، میره دنبال کارش. اصلا حقوق بشر و حقوق فلان و حق طلبی و اینها ببخشید اینو میگن و بشاش توش. ماجرای اون سلطنت طلبی که هادی خورسندی تعریف میکنه، رفت ایران طلبشو گرفت، وقتی برگشت گفتن آقا چی شد؟ گفت آقا من سلطنت حقمو گرفت، طلبمو گرفتم، گروه پدر سلطنت. مسعود عزیز، شما نوشتید این خانم یک مادر شایسته ایرانی کانادایی است. آقا کلمه شایسته شما برای من اینجا میگن دیفاین کن، این تعریف کن، کلمه شایسته یعنی مادر شایسته. کدوم وقت گرسنگی کشید به بچهش خوراک بده؟ کدوم وقت ورداش قنداق و پوشک و چی میگفتن اون وقتا که پرز و اینا نبوده؟ ماها همش مال اون زمانی گوه میکردیم تو خودمون. کدوم وقت چی جوری میشه شایسته؟ ایشون آمد و با کمک باباش که پول لاره، یه مش تبلیغ این ور اون ور، یه مش مهمونی این ور اون ور، شوهر دلخواهی که میخواست پیدا کرد رفت. دیگه هم شما خودتون گفتید که دیگه ایشون فعالیت نمیکنه. مگه میشه فعالیت حقوق بشری رو ول کرد؟ حقوق بشر، نمیگه حقوق ایرانی، نمیگه حقوق تهرانی، حقوق بشر آفریقا، اروپا، این و اون و هر جا. نکنید آقا فوری گول این عکسای نمیدونم چی بهش میگن ایربراش اینا رو نخوره که اینجاش سایه افتاده میبرن بالا، اینجوری میکنن. من دیدم چسب میزنن به صورت، این چسب با بند میکشن پشت گوششون که طرف تو تلویزیون که شما میبینیش اینجوری باشه، خنده رو باشه. بذارید همین صورت حقیقی رو ببینیم. یعنی چی؟ خانم نازنین افشار جمع، من آمدم اینو گفتم، شما نظرت یه چیز دیگه است؟ شما بیا بشین بگو مردم ببینن، بعد بگن آقا. من یادمه هنرستان که بودم، ما یه خانم معلمی آمد، اولین معلم زن بود که آمد کلاس هنرستان، کلاس دهم اینا، ریاضی درس بده، به نام خانم 12 امامی. اولا بهتون بگم، میتونم بگم همه این بچه های کلاس عاشقش شده بودن، از این عاشقای هست سنمون کم عاشق زنای از خودمون بزرگتر میشیم و اینا، همه عاشقش شده بودن. شما این بچه ها تو سرشون بخوره، آقای نوبختیان و آقای حاجی معلم و معلم ها و نازم ها هم دنبال این خانم بودن، و این خانم یه دختر تحصیل کرده لیسانسی بود، اومده بود اونجا میخواست درس بده یا دانشجو بود، ساعت 30 تومن 20 تومن 40 تومن بگیری بره. روز مادر که شد توی سالن جدید هنرستان محمد رضا شاه
آقای نوبختیان و حاج معلم و این و اون و این همه جمع شدن، یه دستگل بزرگی دادن به خانم 12 امامی. شاید من تنها کسی بودم که شکایت کردم. گفتم بابا وقتی من با دوچرخه میام هنرستان لباسم خیسه، این خانم نصراللهی زن بابای مدرسه میگیم، اینا توی اتاق کوچیکی اونجا زندگی میکردن، والا من دو سه تا بچه‌شون رو من میدیدم، چند تا داشتن نمیدونم، با ما هم کلاس بودن تو هنرستان. گفتم اینه که منه که میبینه میگه ننه بیا تو سرما میخوری، شلوارم رو در میاره، شلوار بچه خودش رو من میده، دمپایی بچه‌ش رو من میده، تا دو ساعت اول کفش رو من. خانم 12 امامی ماشاءالله شیک و فلان با ماشین میاد، و موقعی که اصلا ما هیچ کدوم ماشین نداشتیم. ما ملت بدبختی هستیم، به جایی که گله رو بریم بدیم به خانم نصراللهی، بریم میدیم به خانم 12 امامی، برای که میخوایم بیافتیم دنبالش. آقای مسعود جان شما بیا اینجا به من صحبت، در هر قشری خوب پیدا میشه. بله ایشون پدرش هم سرهنگ بوده یا ارتشی؟ سرهنگ بوده. پدر من سرهنگ ارتش بود و با درجه سرهنگی قبل از انقلاب بازنشسته شد. دوست عزیز من نمیدونم چرا وقتی میگم سرهنگای دوز تیمسرای بعد شما بهت بر میخوره، شما هر چی میخوای فوش بده به شیرازیای بعد اگه من ناراحت شدم، هر چی میخوای فوش بده به آدمای دوز اگه من ناراحت شدم. بابا ما تیمسار اوسانلو رو داشتیم، راه میافتاد میرفت این ور اونور، پول میگرفت از مردم برای سربازا، برای سربازی که شا بهش 11,010 شایند حقوق میداد، پول بهشون میداد که بفرسته خونهشون. تیمسار اوسانلو آخرش هم بعد انقلاب اینا روی زمینی مرغداری باز کرد، بعدم مرغ. تیمسار آریان پور رو داشتیم که به خاطر این همه بدی ول کرده اومده بیرون. پدر شما شادی آدم خوبی بوده، من که نمیشناسم، چرا شما ناراحت میشی؟ ولی داشتیم سرنگایی که خانم بازی، خونه های هور هاوس، میدونید چیه؟ جند خونه های مخفی، قمارخونه ها، اینا زیر دست این سرهنگا، تیمسارا، اینا مامورای شهربانی، اینا که دست داشتن. این رئیس شهربانی بود، شوهر خواهرش یا برادر فلانش سرهنگ فلانجا بود، اینا با هم یه قمارخونه باز میکردن. یه کمی بیشتر برید تحقیق کنید ببینید چی بود که به اینجا رسید. همین ماجرای آقازاده ها و کثافت هایی که اینا هستن همونجا بود، اسمش فرق میکرد. اون پاگون و فکل و کراوات و اینها بود، این عمامه و تسبیح و فلان. روز روزگارتون خوش، باید برید سراغ آقای حسن اجلالی از همین منطقه ویرجینیا، اون نزدیکتر از منه به کاخ سفید. اگه شکایتی دارید تماس بگیرید. خدا نگهدار، به امید دیدار و به امید روزهای بهتر. حمایت کنید دوستان، مخصوصا شما نوح عزیز، امیدوارم ناراحت نشی، ولی آقا من گل نمیخوام. مرسی مرسی، هر روز تصور میکنم شما برام یه گل فرستادی. مرسی.